از چونمدان از چونمدان işte gitti. بشینه به حضور خط نبشینه چیت نمیگن این طرف بذاری رهزیاتر نگیره شاهیده باری سیوم شاهیده قلندر و شهر ناحیه هیس واسه شما این طرف بیاد سهراب ناحیه شمشاد کرامتلو یا کرامتلو خب تشکر از این طرف بذاری نکن محیدین شهر راهون دلشاد ناحیه رشت دابر بکار است گیلمی ها آخرین ریجی پوچت پایان کن durmadan نمیتونی بیه durmadan نمیتونم او ماشین است تا ماشین است سلام علیکم برادران شما در کانال گرم کدره همینجا کسی متصدی اعتبار با حضور تماشا کنید لایک بزنید برادران نمیدونم کی هسته کی نیسته همینجا که معرفیش کردن گوش میدیم بسیار گپ نمیزنه که پهلوان ناحیه خوانی پرتافتش در مقاومت رقیبش حلال تشکر برادران شاهیده از وحدت یک جای ماده است گوشتیم دلشاد محیدین هم در مبارزه دوره دوم موفقیت به دست آورد حالا سخن نوبتی تبریکاتی به سرداور مسابقات روزه داده می شود. السلام علیکم هموطنان عزیز از دور نزدیک آمدگی خوش آمدید نوری در تاجیکستان اولا من پهلوانا رو خوش آمدی میکنم خیلی برادر رو میبینه که برد نویسی کامل هستی باقی جان باقی خوش آمده یاری بیگ پهلوان جانی بیگ پهلوان عادل جان پهلوان و پهلوان ها گنجشکا خوش آمده نوری در تاجیکستان کامل نمیبینید قچه باشه 720 مون ساز میشه اسرائیل خوش آمده نوری در تاجیکستان اکای سلفکار خوش آمده نوری در تاجیکستان ما رو امروز گوشتینی درای کمرو رو گذرانده استودیم باید دستاتی بلند زرد التماس برادرو یگان خیلو نیرنگ نشوه التماس ده خیلو نیرنگ به بس پتک بازن گوشتی نگذاریم التماس ما اکل بیتاشی ها تمام کاریم و گوشتی گذاشتیم شما بسید شد علی شریف نیست؟ شما اندازی بهتر علی شریف اکل روزه مشترک شما دکل زرد شد برای همین نمیدونم که از ساکن نیست تماشا کنم همجا باشند ماشا میگیرم سفرش جدا نکند باید هر کس موافقی قوت کشتین گیرد در معرکه امروزه ما یک لایک در وطن شمشاد پهلوان همین کشتین در وطن شمشاد موضوع نداری خلور در این خصیتو نرسانم که آبروی وطن رو به درجه عالی برداشتن آدار احمد میشین شامده نوری دیده تاجیکستان محمد اکرم تشکر زیاد سلامت باشید باری دیگر همه مهمانان را با دره زیبا منظر کمرو خیلی خوب تشکر با سامان هنرنمایی جالبتر بود پرتافت جالب و عالی ورزشگر ارزنده است سپاس با کلمی دیگر توجه میکنیم
سلامت باشید. محمد شهر دوشنبه فایزالدین رشت گلمی دویم پرتافت شاهیده قلندر و در دوره سیوم نیروسنجی حلال بها گذاری شد. تشکر. شمشاد همین جایوان عارف هستن. جان دادا پهلوانی سنگبار از کناری راست عثمان ناحیه رشت داور این جفت مایم کرد که امید علی شریف نه همین گردیزه علی شریف ویدیو را با پدری سکنه برادران مردم بسیار شما افیر دوام تیم لایک وازم خب پرتافت پهلوان حلال تشکر لایک وازم نام نه هیچ کارش نتونید مطیعالله رشت نوروز کریمزاد ناحیه تیمون ملک مطیعالله نورآباد. تشکر. ها داوران اینجا معذب بودن کجا شدن؟ چه سخنی قندیل شمشاد چند مربی دیگر پهلوان محمد امانین از اون طرف ها با محمد گوشینگیران مرحبا پهلوان تاجیک آبادی از اون طرف شینا سامان در دوری اول پهلوان قامت بلندی 18 ساله رشتان زمین غالب آمد. برای گرفتن تحفه خواهش میکنیم که شخصان متصدی به این نقطه اعتبار دهید. و محیدین محمد پرتافتی عارف جان دادوف در این مرحله هم نتیجه بخش بود. تشکر. خالی پهلوان ناحیه رشت پنشر ناحیه واسه گلمی مرکز درد اینو گیرد. İşteyiz. Hocam pardon. Hazır. برادر فرماسو خشلونا خب بچه های عزیز اگر کمی داشتیم با نگوشتیم همین پهلوانانم با محیدین با امین جون کی با محمد بخت و اقبال ساز شد نه تماشا کنی شمشاد هسته و شمشاد هسته سنت الله ناحیه رشت امین جان شهر دوشنبه هست داوری بکار کیای
ورقه‌نویس مکافات موظف شدگی ها گله می‌کنیم. خالین توفای هر دو پهلوان گله می‌خیره بدار. پهلوان رشدی مهمان شهر دوشنبه امین جان عبدالجلیل زاده، امین جان محمد ابوبکر عبدالجلیل ها میدان را در همه گوشین ها زیب و رنگی دیگر می‌دهند. تشکر. یک غلبه دارد پهلوان شهر دوشنبه، ورزشکاری که در با کمربند سیاه است. این پهلوان خوالنگی دو غلبه دارد. چی نیجا؟ این هم یک غلبه. نام از محمد شهر دوشنبه عبدالمنان ناحیه خوالنگ. کی؟ کسی زور است همون زور با زور بیرد. سامان یک غلبه دارد، ریزی هم دو غلبه ها. اینجا کمرو دههای سنگ ملکی. خب گیره که دیگه چای در نوروبا بکری جورا یا ایده لازه یا اولا لازه کارم دیگه که ایده چای تیبلمانی کماده است. نوروزی کریمزاد چمپیون جهان در گوشین قزاق کورش، استاد ورزش درجه بین المللی در مسابقات قهرمانی تاجیکستان در گوشین ملی و جودو وزن 73 کیلو رو معرفی میکند. یک چهره خیلی نمایان و محبوب هم هست. در رشت روزی 22 هنرنماییش خیلی خوب بود. هاپا نشد. پهلو در رشت حساب نیست، فقط تخت پوشت. خب رقابت هر دو پهلوان نتیجه بخش نشد. داور پهلوان خوالنگی و محمد شهر دوشنبه هر دو اینا رو داوری کنیم. تشکر. انتخاب از جانبی مسئولین است، از جانب شما نه. سامانو شما دی برادران همه کسا یک گلک میزنیم ویدیو پادلی سمینیم. ماشین است دو تا اوپل BMW ای آودی. بیو تشکر. همه کافه بیسه. این همی کدام خطی کاری نگیره نمی خطی گیره. این هم محمد خطی نگیر میشه. بیو اینجا بیو زوری بیو اینا. نام عزیز ناحیه شهر ترسوز. این بچه هم گشتنی نیست، انا ناشنا خونموش محمد عبدالله خوش آمده. گوشتی در سنگ مالکی چی با ترسون زدن؟ یک سیکو دیگه نمیستی ترسون زدن میگوید مجھے فهمیدن نداری کار دیگه شد. هم تلفون دکو برکیب قپ بگو برکی میبینه تازه میشه یا ما خیلی قپش بگو اگر برکیب نه بابو نریسن آدم یگان کس خشنا کنه تیموس هم مطا بشنسم. نام مهرام الدین رشت عزیز شهر ترسوزاده به هر دو وقت فوتبال هسته گیلمی آزاد هست. گیلمی آزاد خب 200 سامانه دیگر رقابت بعدیش بعدی دوری سیم است. با شاهده 200 سامانه دیگر کیمون
Касимон Тофамон Сайдо Саидов кам агиҷа сиёз безитабна симкарта гирифтем акуй кардем ҷуфти сеюмда каси мукофотиш монем ба болоса илова симкарта хардем азиз шаҳри Турсунзода Меҳромуддин ноҳияи Рашт довари бекор ҳаст ҳалол гилеми охирин ҳоки Аминҷон паҳлавони шаҳри Душанбе дар марҳилаи сеюм ҳам ғолиб омад. ҳастнеси ҷаволи ростӣ чун нав сар шидаст нав хидм омадаму хаёли бо боша агар мебинед тамошо кунед ҳамаи паҳлавоно ба филм ки ҳастанд. Муҳиддин каси гирад ҳам Муҳиддин гирад ба Сомон гиред мебошад. من خیلی راستی گوشتینگیران یک نشم شد چختم اونجا میبینیش آنی یک کسالا کدام میبری قدر سیپی نای هیچ گپ نداره ناخوبی نداره اگه جورایی نمیمونه کار در اونجا ما شما فتار انتخاب نکنیم ویدیو را پدری سکنی مردم غریب تماشا کنید موضوع معلومه نو نمیشم شده خب من ندیدم اصول چی بود؟ اصول پریام اگر از داخل باشد هر نشانه‌اش تخت پوست در زمینه اصول باید گوشتی سازد خدیلی سشکت خموشولای گوشتی نفدیلی سکت پرتافت پهلوانی تیمورملک حلال اصول از مرکز پرتاب در بیرون تشکر انا وقتی چای خیلی شد با بیرون چای برید شهیدت قلندربا عبدالستار شهر دوشنبه دیگر خورشید عزیزov و امینجان کسی هنرنمایی کنند مرحبا شیرید اینجا اوه دلشاد کلوبای سودیا ذکرالله ناحیه خاورین سامان ناحیه رشت که نه تشکر همه گوشتگیران و حضور تماشا کنید کارمندای زیپخ برادر یاردم که در نظام درست همین طرف شما کمک کنید خواهش میکنم تمام طرف هم بلو خودش توگنه میشه او بلند خودش میشه автоматик از 20 میکپم همون سویاز چند زور گوشم که میکپم گوشتین در ناحیه رشت جماعت باقی رحیم زاده دههای سنگ ملکی طرف کمرا در گوشتی رفته است بچه سامان و پهلوان خوالنگ شما دوباره کنید و اینو هارد شما هپا امینجان شهر دوشنبه عزیز شهر ترسوزاده هنرنمایی هر اینا را دیدید
کی برادران شمشاد سرداور محترم توجه کنید به جفتی دیگر با عزیز و امین جان یک چاری گوسفند تحفه هر دو به هر دو بخت و اقبال و برار خورشید عزیز و بختیار قدری آب شده انا همین هنر نمایی گله می بای نگیرید بذارید علیکم سلام خوش آمده برادران لایک کرد و خبر بیره ویدیو پدری سکنه دیگران بیان تماشا کنید میدان اول شهیدا قلندر نشید و علیکم سلام و رحمت الله خوش آمده برادران سه قدم خفوتر رویم تزیم خفو تز کی ریجی تزی پویافزال کوفکای که گیره نیدورم اوه بینی هرات پرتاک شهیدا قلندر و حلال که محمد و پهلوانی که صباحیدین گله بیاخیرین گوشتین در ناحیه رشت طرف کامرا برنده علی شریف نبرم شاگیدو گنج انموها در گوشه بیرونه بودنشان همین ای هم عزیز هست تو اما خاکساری هم از این عالیتر و عزیزتر محمد اقبال توصف ماهیه مسجا یا قرصک زنه بردارشا و مهمان ارجمند میدان امروزه رشتان زمین و همین شما اون طرفینه که داور همون داور کی هست؟ نام تو کی هست؟ نامدار جمهوری ممیشو محمد اقبال گیرد ها همون کناری راست برید کسی با پهلوان مسیحی گوشتین گرفتن اگر مطلب و هدف داشته باشه در همون چی نامش همونجا محمد رشت فیض‌الدین نورآباد ها گیله میاخیر و محمد اقبال پاشو پهلوان مسیحی طلبکار اما نوری دیده دو تا ماشین کسی به همین پهلوان گوش گیرد امتیاز هست مکافات ارزنده احترام عالی کار شایسته مرحبا پشورم و افتوای طرف نمیدونم ایستاده اگر اون کسی شناس داشته باشه زنگ زده به طرف برامون به نهایت خوب میاد با افیر پهلوان خواننگی نه اونو نیارفی تو اون اسم میدونم خراب است برادر سه غلبه دارد برکاشم محمد اقبال هست طلبکار
نه محمد نیما سوزی پنجی خیلی کار میخیله یادم گفتی بسید کار میمونه توی وعظش رو اومدگی های اکای کارمند شعبه فرهنگ امی خطی میکروفون پیش نمیروم این مولودان هم نمیشناسم نیست هیچ که اگر بود گوشتی میگیری اینجا تماشا کنه میبینیش باشه خیز یگان نفر باز برای ما مهم نیست اینجا تشکر با محمد اقبال توشف طلبکار باشد مرحبا حلال پرتافتی محمدی ورزشگری که امروز سه غلبه داشت حلال تشکر حرکت در کوشش پهلوان با تخلص گردک خیلی خوب تشکر سعید احرار همون جفتا را معین کنید ما از این طرف معرفی میکنم با اونا دیگر کار نیست این خطی میکروفون با اونجا رسیدگی نمیکند محمد شهر دوشنبه خالد ناحیه رشت گله بیابان جوزد تماشین لباس کپوت محمد شهر دوشنبه لباس سرخ با مهمان ارجمندی ناحیه مسجد پهلوان حریف پیدا شد تشکر دیگر کسا را نیاره شمشد خالد است پهلوان ها که از این منطقه معرفی میشون نیایم دیگر اون کس سردوار هستن چیزی کشیده شده فریدون نورآباد فاروق دنغره سرداوری عزیز شمشاد سعید احرار رومید شما نویسید در این مرقه که مشخص است پهلوانان اکنون اندک با احترام و وزنشان بالاتر دعوتی می شوند تشکر زیاد ورقه ابوبکر ها سرازیمه نشه که در کجا موقع دارد طرفشان چی است مشخصا کنید سعید شاه با خلعت کبود از کنار دست راست بنده این آمدین از سمت چپ میدان توفه اینا را معاین کنید گله می باید به شما پرتو در یوتیوب تماشا داریم میگه شاهده بار چهارم است که به میدان می آید از نام حاجی محیب الله یک مرد سخاوت پیشه بابا جانوف محیب الله $100 امریکایی تحفه شاهده قلندر و مقرر شد یک قرصک صمیمانه شما برای گل دختر موسیقی دیگر نیایم و تاشو باشد اگر مرحبا ها تاشو با محمد هر دو ارزندن مکافات شانم شمشاد خوب مون هر دو پهلوان خوبی میدونن محمد اقبال تاشو به هر دو وقت اقبال و سعادت تاشو برای کارا یک چاری گوسفند یک دیگه یک خالی دیگه شمشادی رو بکنیم هر دو پهلوان قشنگن محمد و محمد اقبال تشکر رحمان خوش حال آمدید میدان آزاد است باری دیگر مهمانان گرامی قدر و جماعت دهات باقی رحیم زاده صمیمانه و صدق و احترام مردم مهمان نواز این منطقه خیر مقدم میگیم تشکر همه مهمانان بدنش باش شما
اما تبلیغی موسیقی متنزنی کرنه و سرنه کارمندانی بخش فرهنگی رشتان زمین تشکر زیاد مکافات شاهیده را که ارزنده ترین بانویی که در رشتان زمین هنرنمایی دارد کدامشان خیر و مقدم. تشکر سرداور حاضر هاپا یک جفت معین شد بعد نوبتی جفتی دیگر محمد اقبال و محمد می آیند با این طرف شید با اون طرف آمده ما طرف جان با اون طرف آمد بابا جانو با اینا ها باش همی جان آدم در مسابقات امروزه اساسگذار گشتین جودو در تاجیکستان مربی شایسته ورزش کشور احتم رجبوفی شروع دارند که استادی عزیز رو بر رشتان زمین خیر مقدم میگویم با افتخار استاد زبردست شخصی محبوب و خاکساری و صمیمیت او را ما خوبتر میدانیم. احتم رجبوف خیر مقدم. همچنین عادل بیگ اکای عبدالله جان از غرم در تنتنه های میدان امروز هم اشتراک دارند که ایشان را خوش آمدید میگوییم. غیر نمی دو نفر دیگه یگان پهلوان اینجا نباشد. محمد ناحیه تاجیک آباد، محمد اقبال ناحیه مسجد. محمد ناحیه رشت ناحیه تاجیک آباد، محمد اقبال ناحیه مسجد برادران به حضرت تماشا کنید. که مولا رجب خلیفایوف عبدالله روزیوف پهلوانی هاپا اکای شعبه فرهنگ یا یک خط سیم تلفن میکروفون میاری یا اپاراتور رو پیش میاری یا کار کاملا دیگر میشه. من خواهش میکنم از شما میدان رنگی دیگر گیرید. عزیز شهر ترسونزاده عبدالله روزیوف رشت با هر دو وقت سعادت موفقیت میدان اما کار کاملا رنگی دیگر گیرید. خسکی ها را تیز که یک طرفه کنید با هر دو وقت اقبال آمین. تشکر اکای سرداور و مکافات پهلوانان اعتبار دید. در میدان یک تن از چهره های خیلی محبوب استادی ورزش درجه بین المللی چمپیون فدراسیون روسیه در گشتین جودو در وزن تا 66 کیلو یک تن
ورزشگری خیلی خاکسار و زمینی مولا رجب خلیفه. یک قرصک صمیمانه شما امروز میزبان است و در میدان جماعت دهات باقی رحیمزاده باوری داریم که هنر خوبی خود را هم منظور میکند. خیر مقدم محمد رحیم سرخانوف، یک چهره شناخته گوشتنی جودا، پهلوانی امید بخش ناحیه همدانی از کنار راستی بانده یک قرصکی مردم رستان زمین و افتخار مهمان همدانی. خیر مقدم کی علی جان اینجا بیو. در گرند سلم شرکت کردن علی جان مومن آبادی معرفی وطن محبوبی ما کار سهل و عادی نیست. شما این نشینید فقط آنی پهلوانا گوشتینگیران دیگر منطقه هنرنمایی کردن را افضل دانند. مرحبا. عبدالعالی گوشتی نبود فقط محمد تاجیک‌آبادی را تماشا کنی حاضر شد بعد اوش کشید با سالش مینیم. کی حاجی آریده استاد ادم رجبوف به هر دو وقت سعادت خدایار نصیب کند. شهر مردان میدان امروزه شمشاد پهلوان مکافات هر جمعیان که هر دست گشتنی نیستن. از مولا رجب خلیفه ناحیه رشت پنج آخر پردانه شمشاد که زحمت کشیده عذاب اینا را میدوند. محمد ایسا رجبوف یک چهره سرشناسی همدانی یک گل به هر دو وقت اقبال سعادت خدایار کند. آمین. تشکر. رکلام نایا او بچه بخشی فرهنگ شیدو بخشی فرهنگ رکلام نایا پاوزا. شما ده برادرها یک بار لایک هم کسا میزنیم و بعد هم شما نیم. صبحیدین و محیدین هر دو پهلوان محبوبی شهر راغون هم همون محیدین پهلوان راغون علی جان ناحیه مومن آباد یک چاری گوسفند توفه هر دو پهلوان و هر دو وقت سعادت. آنها امید ولی گوشتی نمیشوه کارا بینولی ولی نو ترتیب میدانداری دیگر شد. با سرخان و پس یک پهلوانی بر روماندی دیگر منطقه. خب همه گوشتی نگیریم رنگ شاهیده گیریم. مردا کم ترک که ناموس هم در کاره ایسی بیو کی خب کی باشه ایسی بیو ای طرف ها نخندی جای خنده نیست. جدی گوشتی گیم نامو چی از کجا؟ امید ناحیه رشت شاهیده ناحیه بوسه سه غلبه شد در میدان بسیار هم با جرأتانه و زیبا دیدیم. خب چهار غلب پنج کس از زدم میگه اکای از بودین مکافات هر دینا اول آخیر بود دیگر همین شش ستاتوسی بلند دارید. اگر وقت خندید و ششم زدی یک داد متر نوری دیده یک قالین توفه هر دو به هر دو وقت اقبال. تشکر به محمد رحیم سرخانوف و نوروز کریمزاد اینجا بنوز. پهلوانان خوتلان اگر طلبگار باشد مرحبا شما اینجا شیدید. ابو مسلم هم
یک تن از ابرمردان میدان در وزن میان است. ورزشگری خیلی محبوب کشور تحت رهبری رئوف حکومت مشق ورزی میکند. از ناحیه ورزاب خوش آمدید، خیر مقدم. شینید فقط همین 3 نفر اینه که من خون بیاد. شاهده برادرها پنجم آدم قطعه گشتی گفتیست. بغیر از داورا کارمندان حفظی حقوق در همین منطقه آدم بیگانه را خواهش میکنم التماس به همه کار ما مانع زیاد ایجاد کردن. التماس پهلوان مربی التماس خیزید جاتون را بیابید. خیزید پهلوان شما کی محمد عیسی اینجا بیان. اینجا باشید. ابو مسلم محمد رحیم سرخانوف، نوروز کریمزاد. 3 پهلوان حالا در میدان. ورزشگران ناحیه ورزاب، حمدانی و تیمورملک. بهترین حالا شاهده پنجم نفر از شد گوار پرتاب شاهده حلال. 6مین غلبه شاهده در دره کمراب تاریخی شد. شاهده خوش آمدید، خیر مقدم. همه کار دیگه تیمور و صابر در زمان میدانداریشون واقعا هم گوشتینگیری خیلی زیبایی تاجیکانه رو نشان میدادن. عزیز از سلاله اکرموف ها هست. ورزشگر شهر ترسونزاده 2 غلبه دارد از کنار راست میدان. نوروز کریمزاد ورزشگر خیلی خوب کشور، نماینده ناحیه تیمورملک 2 غلبه را هر دو هم صاحبی کردن. توفه اینا یک گوسفند به هر دو موفقیت میدان امروزه. آمین. تشکر. گله می باید نبین الهام الدین ناحیه رشت، ابو مسلم ناحیه ورزاب. گله می آخیری لحر دینو گیرم. که امید توفه اینا را مشخصا معین کنه در مرکز میدان. ابو مسلم و مهمان رشتی میزبان قالین توفه هر دو پهلوان در گیرمی بند گوشتی گیرید. صفی الله لایمزاده ناحیه رشت، شاهروخ شهر راغون. حالا هست شما شینه داری تو فرصتی معین. محمد عیسی با ملا رجب بعد این جفت با پهلوان حمدانی اگر طلبگار باشد میدان باز فراختر است. خواهشمندیم مهمانان ارجمند دیگر منطقه ها با میدان نزدیکتر بیایید. 2 جایزه با در نظر داشت امکانیت های موجوده طور ما اطلاع داریم. 2 جایزه دیگر هم در صورت پیدا شدن پهلوان ارزنده تأسیس داده می شود. فقط متانت ورزشگران، فقط هنرنمایی شما
در میدان مهم است. من یک کیف کنم. خب شرف باباجانوف سابق ورزشگر این منطقه در انتخاب چهره ها واقعا هم روانی کردن. اما کی قرصک نمیزنه این کاری بی‌عدالتی است. هر دوش محبوبان، هر دوش عزیزان، هر دو پهلوانی که در مقیاس تاجیکستان در وزن خود و در میدان ها اولین محمد رحیم سرخانوف ناحیه همدانی، محمد ناحیه تاجیک‌آباد. قرصک زنی که رشت تاجیک‌آباد هم مرز و هم سرحد و برادر و صمیمیتشان زیادتر. یک جفت آزاد که نت فکر میکنم هنرنمایی هر دو پهلوان سهمش یک دو سه محمد رحیم سرخانوف همدانی، محمد تاجیک‌آباد. خیلی به هجوم کن یک حیث روشن شید. تشکر. ابتدای کار است. حالا پهلوانان گران وزن از همه این منطقه تاجیکستان در اینجا حضور دارند. آنها هم آغاز مرحله نیروسنجی وزن گران را انتظار می شوند. چی شد که ریژی علی جان محیدین اوس پیش نمونده سنمامون یا 2 متر دورم تمام. خب محیدین علی جان هر دو قوازماییشون نتیجه بخش نشد. تشکر. با نفران دیگر گوشتین گیرند. در منطقه رشت اینجا برای دریافت مکافات ارزنده و عالی خیلی پهلوانان زیادند. گلمی یک مداوری کنید. داور حکم میکنید. محمد ها شما یک لحظه بیسید. خب تشکر. بعد که بچه را یگان تشکر دوام نتید سلامت باشید. ملا رجب با محمد ایسا بیاید. دیگرها را که برادرها از کارمندای عزیزی حفظ حقوق گفتیم که همه خیل میشه و همه خیل شد. جمع شدن با همه. بعد این بچه ها را رخصت تمام. نه کی را کامنتر برادرها میکشم. یک طرف آزاد شود. بعد این جفت نفرای دیگر معرفی شده ها به میدان بیایند. کامنتر برادرها کشتیم به حضور تماشا کنیم. پرتاخت پهلوان حلال. تشکر. شما خیزید. محمد رحیم و محمد بیایید. که برادرای عزیزی کارمندای عزیزی حفظ حقوق یگان تایمی ما در کار نیست. خیزین خوش آمدید. به احترام خاصه وقتی شما بود ما ناز شما را برداشتیم. فقط به همین پهلوانای زور بس صبح دین نه اون مسافت خسکی خود قام داد یک جوره. خیز یک بار نوبت دادیم. دو تداری نوری دیده پگه ها در یک دهات دیگه گوشی میشه بعد اونجا دوام تی خیلی غم نیت مردم. خیز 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 قفا بریم بچه ها. کم طرف
خب میدان دیگر در محمد ایسا و ملا رجب خلیفایوف گلیم آخرین مرحبا خورشید عزیزов قربان با چرخ بالش کنی خورشید قربان گلیم یکم ها نزدیک خورشید است که آنمون گلیم محمد ایسا رجبوف حمدانی مولا رجب ناحیه رشت ابو مسلم و پهلوان رشتی در گلیم مرکز و محمد رحیم سرخانوف در گلیم سیوم کامل تماشا کردن هم میتونی کچه است 720 نبینی برادر پهلوان ابو مسلم حلال زد طرف اجازت نداد که جمعه خانو دل شد پوشت پایان که برادر صفی تلویزیونی این پهلوان خاکسار زمینی فروتن گلیم مرکز هر دو گذاریدو خیش سیمچکارا در چی میخوریم در دوشنبه جورا اینجا جای انمو ای باید دو شو جایزه در تایگه در پشتی چی ای بود او طرف تو که علی جان ناحیه مومین آباد امین جان شهر دوشنبه به هر دو وقت و قرار یک گوسفند چراگاهی آزادی در کمراو جای پرورش گوسفند به هر دو وقت اقبال تشکر موفق باشد بعد آزادی یک جفت شما آماده باشید نفرهای دیگر این طرف یعنی جای ایستادن شما یگان معنی ندارد او طرف در مردم های پشم تماشا دادن همین ممنون بعد رئیس هم طرف هم راست میگو برادر یک لایک بزنید به نهایت افیر ما با خوب میشه و خاطر شما افیر کردید لایک بزنید جان سوز شید میرزا جمیل عزیزوف با تخلص مخفی خواهشمند مگر باشد شما هم نزدیکتر به گلیم میدان امروز حاضر شوید از شادمان ریزایوف هم خواهش میکنیم برای اشتراک در دور اول سبقت ها به میدان بیایند هنرنمایی ورزشگران اندک جالبتر شد محمد رحیم سرخان و محمد ورزشگر تاجیک آبادی در گلیم اول جمعه خان پهلوان تیمور ملک با دلشاد از ناحیه رشت در گلیم مرکز علی جان و امین جان در گلیم آخر و جفتی دیگر را مولا رجب و محمد ایسا همه پهلوان قشنگ انتظار میشویم صبح دین و
рамазон ро баъди як даври хотимаи ин майдондорӣ бори дигар аз номи сардовари мусобиқот саркотиб аъзоёни кумитаи тадорукот ҳамаи мардуми шарафманди тоҷикистонро ки имрӯз ба ин дараи зебоманзари хаммароб ташриф оварданд хайрамақдам мегӯем. ба ризоги ҳарду муҳаммад раҳим сарахонов ҳунарнамоишон бенатиҷа мусовӣ анҷом ёфт. ана ин кори дигар иди бо шукӯҳ тантанаҳои зебои баҳори оламафрӯз дар дараи камароб муборак. پهلوانی راهود پهلوانی رشت صبحدین و رمضان در میدان 4 جفت هنرنمایی دارند و همه بخت و برار همه پهلوانان محبوبند راستی همه در گلیم اول و دوم و سوم و چهارم. برادرها در کانال پادشاه ساخته کامل پادشاه ساخته نیست نوروز رو دیگه کامera داریم دیگه با نوروز تازه‌اش در کانال میشه. هوپا حلالای پرتافت پهلوانی راست حلال غالیبیت به دست آورد. تشکر محمد ایسا. چی شد؟ داور با شفافیت عادلانه با نظر صمیمی توجه کنید. در گلیم مرکز هم امین جان پرتافتش حلال جمعه خان و دلشاد. چی شد؟ امین جان پرتافتش هم مکافات تأسیس شد. سلامت باشید. گلیم مرکز دلشاد و جمعه خان کی زد؟ مساوی و نو برآمدن با ببروین نو درآمدن با برآمدن چه تز گران وزن ها و محمد رحیم سرخانov طلبگار هست. یک گوسفند 500 سامانی تحفه پهلوانی همدانی. حکیم ناحیه سنگبر محمد رجب ناحیه تاجیک‌آباد به هر دو پهلوان کرامزن برای کار با گلیم یکم را بچمو. یاردمچی ها شمشاد که بچه ها وابسته که جفتا را معین کنه بازم اون رنگ پارینگی می شود. گلیم یکم گذارید هر دو اینا رو گلیم یکم برید این هم جمع می شود. جمعه خانو مولا رجب خلیفه و پهلوانی خیلی نامور تاجیکستان
ورزشگری که در فدراسیون روسیه یک موقعی ارزنده، هنرش هم بالا و نمونه است. میزبان این مسابقات در دیدار اول با محمد عیسی رجب و ورزشگری نامور همدانی غلبه به دست آورد. تشکر. با سرخانов هست طلبگار. من بر بستیم خوب تو. Başkan bu dakika. Annece başkan. Kandil میگه حلال اینجور حالش کردیم خوب نگاه کنید چقدر. باز استودیا خیلی تماشا کنیم که چیست زدن باز میگه چیست هر من هم میگم این مهمون محمد امی حیاتی خزیده اسماعیل جبیدو نزدیک بیه خزید اینم بچه هم پیشنگیری خوبه سرخانوف هم بچه قشنگه اینجا بیا خز رسول شهر دوشنبه محمد رحیم سرخانوف ناحیه همدانی اینجا دبای به هر دو بخت و برار همه گلیم همه پیشن شد مکافات اینا یک چوری گوسفند یک خالین دیگر در بالای مکافات اول زم برای کار با پهلوانان موفقیت رسول و محمد رحیم سرخانوف خورشید عزیزم قربان با چرخ بالش که بخه آبشی پلان کبری انا همون آخرین قندیل هم پرابلم فقط قندیل میده او بچه همجا 15 میکنه باره فدراسیون شده گفتی من فدراسیون گفت یعنی من اگر اون نکنه من اون محمد عبدالجلیلوف چمپیون فعلی کشور در جودو در وزن تا 81 کیلو برنده مدال نقره مسابقات قهرمانی آسیا و اقیانوسیا در شهر بیروت لبنان نماینده از ناحیه تیمورملک خوب کی عبدالله روزیوف بیا بیا بگردمت قشنگی عزیز این هم پهلوان نامور و شهرتیار کشور از رشتان زمین مکافات شونه اوکی حاجی شرف هر دم پهلوان محبوب منطقه رشت یک گو به هر دو بخت سعادتی و موفقیت میدان انا موسیقی تانا تنتنا برای هنروری هر دو پهلوان بولم پیشتره که بود جو یک با برادرها لایک هم بزنیم همه کسا
مقابله بزبر کچز و 720 مون تماشا برادر. در میدان اول که مولا رجب پیش علی شریف هم و خودم محمد بسیار رجب هنرنمایی کردند. پهلوان نامور رشتان زمین با یک سبک و اسلوب خاصه خود موفقیت را به دست آورد. تشکر. مگر هم یک گله و تو قبل انا در رشتان زمین شادمان کلابی برادر. نیرومندی و بزرگی هنر پهلوان کلاب شهر را بسیار وصف و ستایش کردند. شادمان رضایف. اینجا استودگی امکنی خواب این طرف کی اینا یگون کس کیانیو اخیران کی برادر فقط با غالیبا کسی برادر کی رفیق کاپیتان کسی بچه را خیر مقدم گید محمد ناحیه رشت پهلوان کبودپوش شهر حصار. کارمندای محترم حفظ حقوق نظام در این منطقه بسیار نگران کننده. من خواهش میکنم ریجی یک طرف است. رسول دوکی خالد ناحیه رشت امین جان 3 غلبه دارد. پهلوان شهر دوشنبه گلمی اول را بشمو یک قالین توفای هر دو پهلوان. برادران خالد از ناحیه رشت دهه 16 برآمد به فرمای سرخ تماشا کنید. خیملو رجب یوی باتا یو باتا راموی فی رفته ایست از در پیش شوشتگی پهلوان صبحدین شهر راهون محمد اقبال توشف ناحیه مسجد توفه یا نا که شم شد مکافات پهلوانان یک چاری گوسفند. انا یک چیزی دیگه هم باید زن باشه یک کمپلیت تجهیزات روزگار به هر دو بخت و اقبال دست فشاری کنین. انم خیل جوان مرده که دیگه وقت کشال نمیتیه. هر چی گفتن با مرحله شاه جایزه بعد شما گیلمندی های زیاد نکنید. خیزی طرفانو داور هست گلیمی مرکز که شم شد بچه ها را وابسته کنید. خیز بیام رسول محمد رحیم سرخانو حالی گوشتی نگرفته دستی آخرین هر دو پهلوان ابو مسلم پهلوان ناحیه ورزاب اسفندیار ناحیه رودکی دستی آخرین هر دو اینا بعد خاتمه میدانداری هر دو پهلوان. تشکر. ورزشگر ناحیه ورزاب و پهلوان رودکی رو معرفی کنید. پهلوانان گران وزن هم سید مومن مهمانان دیگر شهر دوشنبه از کلاب شهر شریف نظریف فکر سالمان نکه جورتو
در اینجا چراگاهی وسیع هر یک قدم مردم شهرتمند درای کمرو مکافات است. ابو مسلم پهلوان رودکی. از سعید مومن بار دیگر خواهش میکنیم از شریف نظریف، دولت نظریف، فیردوس، شاهرخ امیرخان و پهلوانان کلاب شهر تا جای ما میدانیم این ورزشگران همه مهمان مردم رشتان زمینند. اون طرف اختیار نکنید که صبح دین این طرف بیاید. لایک یک بار همه کسا برگم وی چقدر خط میزنید برایزه. علیکم سلام دوستان، خوش آمدید. سازی دوستان پنجی در جای کم نمایی که داورای عزیز همه میدان شما ویران کرده سید بچهای بیکارای داورای بیکارا. شادمان هسته هسته داوری بیکار هست. یک جفتی دیگه محمد ناحیه رشت، محیدین راغون. اینترنت خیلی سسته برادر تاجیکستان ها. اینترنت سسته. رجب یا غالبیت به دست آورد و لیدم گرفته سر. علیکم سلام زوفی جان، سازی تنجی خوش آمدید. تماشا کنم کسا و بچه ها را پدری سشنی یکون گروپا بوشاگه تماشا کنم. شادمان آمده اینجا شتگی های. یک تن از پهلوانان محبوب کشور که در میدان رشتان زمین با محسن هنرنمایی خیلی خوب نشان داد. کرامت الله حکیموف هم در میدان امروزه رشتان زمین اشتراک دارند. خواهشمندیم برای هنرنمایی مرحله اول به میدان بیایید. کرامت الله حکیموف پهلوان نامور ناحیه فرخار هستند. دستی آخری هر دو پهلوان. جلبه خوش آمدی. همه مهنتان به خاطر شما که تماشا کنید، زنده تماشا کنیم گوشتنا هیچ نکنه که در غریبی ما، فقط همه ایستش ما زنده تماشا کنیم کانال ما. زیادالله با لقب دیو یک پهلوانی ناحیه رودکی مخلصان زیاد دارد. رقص خیلی خوبی تاجیکانه میکند. هستن زیادالله. نتیجه گیری قوازمایی هر دو پهلوان. بله وقت کوتاه نشد. تشکر به هر دو برای کار. پنشر ناحیه واسع. شما ده همه کسا برادرانی که لایک تو کم های. اخیر میبینیم که شمشاد میگیرن نمیگیرن جا بیستی تماشا کنیم میبینیم همه شاخی شمشاد همینجا هسته سردوار این مسابقه هم موه.
Кай Шодмон نیست نگاه کش. کای شادمان. کای شادمان. مخلصات هم تماشا دارن کوی سبگاریاد. بینن داخلی. دو تا شو جایزه مونده، یک تا اودی یک دیگه اوپن. این همه چیکار میکنن شما در همینجا چی بشتگین سرون یکون کس به داد شما نمیرسد همون طرف رو بید همه خسکی ها را جواب بتید همین جفمانه بس تمام اکی رمان یا رمان من بچه های داگیری تگی رمان صبح دینه پهلوانی مسیحی حیدره با نای تیاج همون جاشین پیش نزدیک نین برادرها شادمان و رجب کامنتاریات و دیسن کلمه چه گفتنی بگوشن زب سخت نزدهش خب گلم دیگر حیدر نهایه خوالنگ محمد رجب نهایه تاجیکاباد قالین توفای هر دو پهلوان با شمشاد و مولا رجب خلیفایف اگر مهمانان قدرت گوشتینگیری داشته باشند مرحبا دو پهلوان تمرین های عالی در فدراسیون روسیه انجام داده شده شون خیلی پسند مردم بود با افتخار هر دو قشنگی کلاب شهر و رشتان زمین یک کفکوبی ما و شما رکلام نه بخشی فرهنگ پاوزا شاماده برادران همه کسان شاماده عارف نورآباد پنشر ناحیه واسه آقای شادمان انا تشکر به کارمندان محترم حفظ حقوق میشد از که رفیق پالپالکونیک برادر عزیز السلام علیکم خیر مقدم قدم شایسته نوروز بهار عالم افروز خجسته باد از شما بسیار وابستگی زیاد دارد نظام کار هنرنمایی پهلوانان و در مجموع مسئولیت جدی یک جهان سپاس انا نظام و ترتیب تقاضا میکند که میدانداری را خورشید عزیزوف با قربان و بخرا با چرخبالشان اینی کاز کنم گوشتین نوار رفتن میگیره پرامویفی تماشا کنید همش به خاطر شما ذکر الله ناحیه خوانی عزیز شهر ترسونزاده در گلم بین گوشتین گیرید نه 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 مسافر آقام نته پنشر پنشر بعد افتیدن در زمین بله با صمیمیت پنشر با پهلوانی 48 ساله ناحیه نورآباد هنرنمایی جالب نشان میدهد علی شریف و در 3 گلم دیگر حالا خویتنهای میدان امروزه در پای سبقت آفرین هاپا نشد
ана тартиб не шинед шумо шинед то озод будани фурсата шинед муҳаммад иқбол бо субҳиддин муҳаммаду абдулло рӯзиёв шумо мусоби шуд инҷа биё инҷа вақта бародар азиз вақта зоя накун ба абдулло рӯзиёв ҳоло озод аст дар ин минтақа шумо чӣ субҳиддин چی شد؟ تشکر به هر دو تشکر در میدان فروتن‌های مسابقات امروزه هنرنماییشان جالب‌تر است حیدر و پهلوانی تاجیک‌آبادی با حضور همه شما را باری دیگر با دره آوازداری کمراب و جماعت دهاتی باقی و رحیمزاده خیر مقدم میگوییم همه صاحبکاران موفق این منطقه برای ما و شما این تنتنه را تشکیل کردند که حالا با صدای جاذب و جالب این هنرمندان محبوب بخش فرهنگ تنتنه را رنگ دیگر میدهیم. عبدالله روزیوف نویه رشت اسفندیار نویه رودکی بگه اکم مالی شما سرته камера соза видеоро каче сажа 720 мун соз мешава. А пенсионеро капшона гире.
عبدالله روزیو از ناحیه رشت خالی برام خالد Связывают паста и ухи, 720 мун соз мишкала. Связывают систему. خالد از ناحیه رشت محیدین از شهر راغون نه چیه کامیرای ویتالیوتان هم خیلی صفی‌الله ناحیه رشت عبدالواحد ناحیه نورآباد ابومسلم ناحیه ورزاب فریدون ناحیه نورآباد даро палоно бахшиш سایجو ناحیه رشت тамошо дорам شمشاد شهر کلوب محمد از ناحیه توچک‌آباد مصطفی ناحیه رشت ҳалолай مغول بی میدان محمد از ناحیه توچک‌آباد сайчок намешносмаш ҳаминҷа тамошо кун мебини шух агар боша эълонш медам محمد پهلوان از ناحیه تیمورملک محمد پهلوان از ناحیه تیمورملک مرحمت کسی میخواهد با میدان بیاد بچه یه پلو بچه بیارش پلو
شاه جایزه یک تا اولی یک دیگه اوپی انا ناو کورانگی دیگر گرفت رجب سفیر نگرفت بله اینکه با جان راست میگه همه یه مجموعه هستن نیستن همین جا تماشا نمیبینه کمش که برای کامرانده همش هستن خیلی نکی زدش برادرها 700 نفر یک بار کمی لایک خواهر نگیفت از لایک کمی نیم بکنم شما علی شریف گشناشی دبی دولا Некрустеви сиёмкаи қасоз намешаи қасозаш имшои пугашава ждакн варзиштеви метешба Некрустеви сум шароики мехарем ох проблема нест ҳам сум шароики тамом айфон боз صبحدین از شهر راغون، نوروز از نویه تیمور ملیک. بین هر دو پهلوانان یک گوسفند.
Aka Ali. Aka Ali Sharif. Kholik nahi. Kholik nahi. محمد پهلوان از شهر دوشنبه، نوحیه تیمور ملک. محمد اقبال از نوحیه مسچو. بین هر دو پهلوانان یک گوسفند. پهلوان ایو طرفشی بخشش پراموی فیلاتیزن مردم تماشا دارن. ایجاد در راست شما نمیشوه. ایو پرای ملو رجب شین. ایو پرای ملو بشی. ایو پرای ملو بشی تمام. در میدان شادمان ریزایف از شهر کلو. کسی که خواهشمنده مرحمت. کچه سال 720 مناسلین و حضور میبینید. در گوشه میدان خلیفه ملو رجب، یکی از پهلوانان نامدار جمهوری تویستان از ناحیه رشت. عبدالله روزیو، یکی از پهلوانان نامدار از ناحیه رشت.
ба майдон паҳлавонони вазни аз 100 кило боло даъват карда мешаванд. Саймумин Шоҳ Муҳаммадов марҳамат ба майдон биёед. Шариф паҳлавон аз шаҳри Кӯлоб, Кароматло Ҳакимов аз ноҳияи Фархор, Фирдавс Насимов аз шаҳри Кӯлоб, که با جان یک بارم نویستگی تا نگاه یک تا حرف جد کندی داره. برادرها کمیت گپ اینجا میزنید ذکری مینم افیرا برایت کمیت باشید. سلام برادران، خوش آمده همه کسا. زاکی جان هم کلمش گپی نجا میزند دلیل چی میمونه. اوپا بهترین محمد توجیکوبودی غالبیت به دست آورد. محمد علی توجیکوبود غالب برآمد. چینا مونو عزت الله یعقوبوف. محمد از ناحیه تیمور ملیک، محمد اقبال از ناحیه مسچو با هر دو براری کن. عبدالله روزیوف از طرف دستی راست از ناحیه رشت، امام علی از شهر دوشنبه با هر دو براری کن. بین هر دو پهلوانان یک گوسفند 5 سال. برادران عبدالله گوشتین برمد از ناحیه رشت تمام شد. که پهلوان با ترک بخشیشته جلالالدین سعی عمرов رحمت برادر زنده باشی. تماشا کنیم بحث مسافر محمد عبدالله از ناحیه رشت. Muy frechi.
نه شاهده 6 کس از جوابش دادم میکنم برکات بشه. مپشه مرا پنشیر از نوحیه وسه سایچو از نوحیه رشت به هر دو برور مبارک شو از نوحیه رشت شریف بک از نوحیه نورو بود همه پلوانه اومدگی در میدان شادمان ریزایوف از شهری کلو مرحمت شیم سفید عبدالله از نوحیه رشتش معمولاش خدا میشناسم. شادمان ای کلوبای موسی پهلوان از جمهوری ازبکستان باشد مرحمت به میدان بیو Abdülhader Çapar Sarkı. بندم کسی شد نمید Abdülhader Çapar Kuşluğu yaptı. Koşum. Abdülhader Çapar Kuşluğu. Burak şol nabulmadı işte gel Olay.
خالد پهلوان از نوحه رشت غالب خوش برام. آمده برادران، همه کسا خوش آمده. عبدالله برادران مسابقه سعی مختار از ناحیه نورآباد، حیدر از ناحیه خاولینگ شوگنو. او بادشاه بین هر دو پهلوانان یک چوری گوسفند. پهلوانان از 90 کیلو بالا، از 100 کیلو، فیردوس نسیموف از شهر کلوف، شریف نظریوف، از کرامت‌الله حکیموف، به نهایت گوشتنگیری سخت تماشا کنه. حیدر میرزا جمیل رمضانوف، زیادلو از ناحیه رودکی با لقب دیو. Akay судья! Akay судья! سفید پوش نشناختم اگه جایی نه که حیدر هم میشناسم. بین همه گوشتنگیری خوبه. مختار اگه جایی؟ سفید پوش مختار از ناحیه نورآباد، کبود پوش حیدر از ناحیه شورنو. در میدان ملا رجب خلیفه‌یوف، یکی از پهلوانان شناخته جمهوری از ناحیه رشت، تا وزن 70 کیلو مرحمت. شادمان ریزایوف، یکی از پهلوانان جوان شهر کلوب، تا وزن 90 کیلو. هر کسی خوش دارد به میدان بیاید. نبای نمیشه، همه گیله مده نمیشه. ای ناحیه خوانین دهه شورنو. چی سایده؟ چی سر می‌کنه؟ غرم کداره. همچنین را یا 100 کس نمیشه؟ 750 کس. اوه! دوستان ارجمند، مخلصان گشتین ملی، باری دیگر قدم فرخ پای هر یک شما را به درای آوازدار کمراب و جماعت دهات باقی رحیمزاده ناحیه رشت خیر مقدم میگوییم. در تنتنه این عید باشکوه برای دریافت مکافات، تحفه های عالی و جامی اولین مسابقات درای کمراب، رئیس حکومت ناحیه رشت، عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محترم
مقیم رحیم جان نبیزاده شرکت دارند که قدم ایشان را خیر مقدم میگوییم. همچنین پروکرور ناحیه رشت معاون رئیس فدراسیون گوشتین ملی گوشتینگیری کشورزاده عبدالرشید گلمچان است مهمان این مسابقاتند که ایشان را هم خوش آمده میگوییم. سابقه دار مهنت فردی برومندی دیار محب الله بابا جانو یک تن شخصیت شناخته که همیشه در رشد و آبادی وطن محبوب ما خدمت ارزنده میکنند. امروز هم در تنتنه های رقابت های بزرگ پهلوانان شرکت دارند. خوش آمدند. آقای محمد سفر یک مرد سابقه دار مهنت و همچنین ورزشگری ممتاز یاری بیگ لایق زاده هم مهمان مردم ارجمند و مهمان نوازی ناحیه آوازداری رشتان زمین و رقص جماعت دهات باقی رحیم زاده که ایشان را خیر مقدم میگویم و تنتنه های عید باشکوه را با موسیقی متنتن هنرمندان محبوب رشتان زمین زینتی دیگر میبخشیم. عزیز الله یک تن پهلوان ناموری که اصلا زاده قبلگاهش زاده رشتان زمین است حالا در شهر ترسونزاده زندگی میکند و فرزندی یکی از پهلوانان محبوب سابق کشور تیمور اکرموف عزیز یک قرصک صمیمی مردم مهمان نوازی رشتان زمین. آها در متانت خالد براستی جای شبهه نیست. یک جهان تشکر به مربی که با این مشکلی و با این نقصی بیشتری تمرین ها نگاه نکرده چهره را هم خیلی خوب آماده کردم. خالد ناحیه رشت سه غلبه داره. این برادرم در سه دور غالب شد. تحفه نورا. اوهو کار در منطقه زیبا منظری دره کمراب آقای سرداور رنگ دیگر گرفت. یک بقا به هر دو بخت و اقبال سعادتمندی میدان و زیباگی گوشتی نامین انا تنتنه باز اوفر تشکر برکت الله یک جوان مرد ورزش دوست 500 سومانی دیگر در تحفه عزیز و خالد زم کرد. یک جهان صمیمیت خاصه کنی داور من که امید بالای تحفه اونا زم چمک خان قشنگ تیمور ملیک و رشتان زمین خیر مقدم. انا همین شهر مرد که در ناحیه های قبادیان و دوستی با پهلوانان ازبک نیروسنجی کرد و 2 دفعه صاحب مکافات ارزنده شد. محمد پهلوان تاجیک آبادی ورزشگر عزیز و آینده دار کشور توفه هر ما یک چاری گوسپند به هر دو بخت اقبال مدد کند. انا میدان از دلیران ولایت های خوتلان و همچنین دسته های منتخب شهر و ناحیه های کشور عزیز
خالد جمعخان و محمد تاجیک‌آبادی. خب حاضر امام علی هوپا هاشا رک لمنایا کمی تیمور اما حرکت در ایما اشاره تیمور و صابر اکرم و پا اینا هم زاده رشتان زمین هم خیر مقدم به سرزمینی بابایی خود. تشکر رئیس محترم، مکافات شایسته شما در قبیل نیروسنجی ابرمرد فرخاری مقابل پهلوان ازبکستانی محسن اسامیدینو که خیلی مردم رشتان رو زمین رو به وجه آورد، باعث سپاس و احترام خاصه انا همین پهلوان زمین است. این کرامت الله حکیمov از مهمان نوازی، از نمک مردم رشتان زمین، از صداقت محترم رئیس و از اهل صاحبکاران این منطقه بسیار منت پذیر است. امروز هم برای هنرنمایی بر رشتان زمین و برای کمرام آمدند. خیر مقدم، بسیار خوش آمدید. میدان را حالا جمعخان و محمد رنگ دیگر می دهد. امام علی نورعلی هستند. امام علی نورعلی اوه انا کارو من کار. این پهلوان در کاخ ورزشی پرویز صابرov هنرنمایی میکند در چمپیونات جمهوری تاجیکستان یاری بگلوی قوم. دیدید صدرنشین در رده‌بندی جای اول گرفت. این هم برادر قدرشناس است ناحیه خراسان. خیر مقدم مولا رجب خلیفه فروتنی رشتان زمین قشنگی همه میدان های امساله از کنار راست میدان. خب توفه اینا مکافات هر دو پهلوان. یک گو ولی دلی ما با چیزی دیگه میگه یک کالینی دیگر توفه بالای گوزم به هر دو بخت و سعادت و اقبال. آمین. تشکر. خورشید قربان با چرخ بالش و بختیار با گلمی اول توجه کنید. در آن جایی که مولا رجب و امام علی نورعلی هنرنمایی میکنند. تشکر. دست شما درد را نبیند. جمعخان سالیان طولانی در تیمور ملک با هنر و مهارتش خیلی محبوبیت خاصه دارد. پهلوان جوان تاجیک‌آبادی استعدادش هم در مکتب مهارت عالی ورزش خیلی رشد کرد. آفرین به هر دو. گلیم اول توجه میکنیم هنرنمایی. به هر دو بخت و سعادت، به هر دو موفقیت میدان رشتان زمین، به هر دو پرباری شایسته پالوی گلیم. آمین. یک گو
هوپا حلال یک کلین رجا. به هر دو بخت سعادت آمین. الله اکبر. مولا رجب خلیفایوف چمپیون فدراسیون روسیه، استاد ورزش درجه بین المللی، ورزشگر محبوب و ممتاز رشتان زمین در دور اول میدانداری غالب آمد. این غلبه سیوم پهلوانی رشتان زمین است. تشکر. جمعه خود شما در گلیم گوشتین گیرین. شریف بک ناحیه نورآباد ابو مسلم 4 غلبه دارد. پهلوانی میان وزن ناحیه برزو توفه نو اکای سرداور محترم چند شد؟ 1 اسفند ابو مسلم باری 5م است که به میدان می آید. آیت الله قمر ورزشگر گران وزن ناحیه مومن آباد از سمت چپ میدان با میمانو با آیت الله طلبکار با عبدالله روزیوف که هسته شما نمایندگیتون هست. عبدالله روزیوف این مرد جوان مرد ناموس میکشد. نوروز سال 20 کار رنگی دیگر گرفت. نوروز کریمزاد چمپیون جهان در قزاق کورش، ورزشگر محبوب تیمور ملیک خیر مقدم 3 غلبه تا این مدت داشت. مولا رجب خلیفایوف معرفی است دیگر حاجت نیست. توفه از نام حاجی رضوان شاه 5000 سومانی در مکافات این ورزشگر، 1000 سومانی دیگر از نام یوری بگ لایق زاده در مکافات این پهلوان زم 6000 سومانی. به هر دو بخت سعادت اقبال و آبرو آمین. تشکر. مولا رجب 5000 روبل روسی برادر عزیز. این ترتیب درست کنین. خب شما اینجا بیاید. میرزا جمیل رمضانوف ناحیه وقت نشد چمپیون جهان در سال 2019. پهلوان راغون صبحیدین خلیلزاده انها خور انمی خیل شده که برای چی بودی مکافات خوراک کرده رفته. زبردستی هر دست و حاجی شرف دست آفرید. 1 کلین 1 گوسفند بخت و اقبال. همه ترتیب معرفی باز هم کاملا دیگر. مهراب شهر ترسونزاده آیت الله قمر ناحیه مومن آباد. هوپا حلال. ابو مسلم حریف 5م خود را هم با اصول سرکیت خیلی سر وقت شکست داد. تشکر. خب معلم اکای سومدین پهلوان شهر ترسونزاده مومن آباد. چراگاهی کمرا وسیع چراگاه وسیع 1 گوسفند 1 کلین بخت و اقبال
مددگاری هر دو صفال و موبایل نمیشه برادر. تمام در میدان دیگر کشتیگیرای با اصطلاح خسکی جاشون محدود شد. دو جفت کشتیگیرن ها. سیمومین اگر برادر قند با سمت چپ و اندیشه های سودمند شاجایزه اعتماد داشته باشی نزدیکتر به میدان بیا برادر. در نیم بعده نیروسنجیات هنرنمایی ناحیه یاوان را رنگ و جلوی دیگر دادی. خواهش میکنیم نزدیکتر بیاید. اون طرف کیست؟ شما برادر عزیز نزدیک اینجا بیا. مولا رجب اینمه طرف دست راست دو نفر گوشته گرفتیسن با لباسهای سفید مولا رجب های. برنده مکافات عالی شاه جایزه در دو مسابقات تنتنه های نوروز هم در لغش و هم در رشتان زمین استاد ورزش درجه بین المللی برنده جام آسیا در رشته گوشتن جدا و صاحب مدال نقره مسابقات قهرمانی آسیا سنت الله لایق زاده ناحیه رشتان زمین میدان از دلیران این منطقه. ترتیب میدان داریم نه داورا اعتبار دیده به هر سمت و به هر حرکت و به هر کوششی ورزشگر و زحمت پهلوانان رو برابست ندهید. تشکر. پرتاب خیلی هم جالب. به هر دو تشکر. انا زیباگی و انا احترام. دست بشورید. احسن و تشکر به نوروز و به مولا رجب. خب سنت الله ناحیه رشت سلیمان شهر دوشنبه یک گوسفند یک قالین برای کار انا رسول محمد رسول شهر دوشنبه رودکی محمد پهلوان وزن 90 کیلو از ناحیه رودکی که سنت الله شما با پهلوان اینجا شینید. شما برادرها تنتنه را باز هم رنگ و جلوی دیگر میدهند به هر دو بخت و سعادت. و محمد رسول باز هم مکافاتی انانه چراگاهی وسیعی به حیث در رای کمرات یک چاری گوسفند و یک قالین دیگر بالای اون توفزم. بخت و اقبال و سعادت یارتان پهلوانان نامی کشور. اوفر یک بار لایک افزان کمی زدگی نیستن. انا اینا میدان داری و کارهای خوبی تشکیلی مردم جماعت دهات باقی رحیم زاده. تشکر به همه شما. محمد جمعه خان دست یاکرین شما پهلوانان مهمانان ارجمند زیاد شده.
شما فرهنگ تشکر دستی منطقه کی شد کارینو 1 2 3 کفایه شما شنید که عزیز صبحیدین شادمان کرامت الله ложная атака شیدو حمله بر دروغ камера созай бародар камера набини качеса 720 ба ҳазор тамошо мекунед. баландтар рай пушт мардум шиштаган иҷозат наметиҳанд. دو دستی دیگر یکش انجام شد قراچیریس با نوروز و با مولا رجب تشکر هر دو هم پهلوانان محبوبان نامیان میدان را از این منطقه باز هم دو پهلوان دیگر زینتی دیگر میدهند به هر دو برای کار محمد و رسول در مرکز میدان کچسوار 720 ایتوری سال همون افیل نیاک سه تنخته بجخش کچسوار عزیز بیگ لایق زاده مکافات طبقه اول سنت الله مورد نظر بود و 500 سومانی دیگر جمع کرد با داور که برادر عزیز با داور مکافات ارسال کنید روشن کریم مفشر اکرام کنید یک تن از پهلوان خیلی محبوب میدان های گشتینی نوروزی سالهای 2012 تا 2022 فردوس نسیموف شهر کلوب مهمان مردم رشتان زمینند کدومشان خیر مقدم شنید انا پهلوانای گرانوزن دیگر منطقه ها مرحبا انا این برادران را خزونید از اینجا کیان اینو خز دو سه دمی کلانکو را گریتن کارمندای عزیزی حفظ حقوق نظامی درست میدانداری برای ما نقش زیاد دارد اینای پهلوانا را همه خزونید از اینجا دمی کلانکو را همه آنجا ترک کنید راه این طرفه حوزی اندک پس نمیجا میگن اینو آزادی برادر همین انتظام برای همه نظام و ترتیب برای ما نقش بزرگ دارد آمدن شما در همین منطقه صدقه احترامتون همه را میفورا نزدیک باشد که قدری آدمی احترام ثبت کاری نادرستی برخی از آن بعد علت مشکلی با وجود میاد که مولا رجب و هر دو پهلوان دستی آخری شما محمد رسول هنرنماییش نتیجه نداد که مولا رجب دست فشاری کنیم به هر دو تشکر جفت ها زیاد شدن عزیز شما اینجا بید عزیزو که صبحیدین شادمان و کرامت الله گلم یکم به هر دو برای کارها دست فشاری کنین گله ها را از دل دور کنید صداقت مندیست شما وطن دارید برعکس خیر مقدم نوری دیده سلامت باشید خوب گوش که حاله که اکای داور بست قرار بست مسلم کس از انجا 5 غلبه داری ها طرف میدان را داری عزیز بقلشگر را گیر پای افزالا را گیرید این با فرهنگ مردم تاجیک یگار رم ندارد همه این را خالی کنید بقلشگر طرف گیر خوب کس در زمینی چی های سوزه خیز اینجا چیز سوزه جنبش تشکر نوروز بسیار هم امروز میدانداری خوب کرد 5 دفعه به میدان برآمد ورزشکاری محبوبه که اکو برادر شما را همین رشتان زمین بسیار با چطور میگن
احترام و صمیمیت یک طرف، اما چسبش هنرنمایی در رشتان زمین نسبت به دیگر منطقه ها فرق دارد و شما باید سعادتمندی آرزو ماندین خداوند هر کی را به مقصد و مرتبش میرساند که صمیمی و سیکه مهنت میکند و شما باید بار سعادت سلامت باشی. خیر مقدم خورشید عزیزم قربان با چرخ بالش همه رسانه های خبری توجه به کلمه اول شادمان کرامت الله. دست شما درد را نبیند. شمشاد که خود پهلوانی خیلی مردمی و شهرتیار است در بالای مکافات کرامت الله ورزشگر کلابشهر یک گاو دیگر تحفه ضبط کرد. تشکر. یک صاحبکار دیگری رشتان زمین فیض‌الله بالای مکافات شادمان و کرامت الله 500 سومانی دیگر علاوه کرد. بچه‌ها خواهش میکنم احترام یک دیگر کلان سالان شخصان به اعتماد مردمی که امروز عزیز و خیلی محبوبند این چهاربینی را تشکیل کردن برای صداقت خالصانه همه اینها سپاس میگویم. تشکر. اینستاگرامم راستی نمیدونم چون غرم کدرم نویستگی بعد محمد عزیزی با فیلم автомашина سبکروی 8000 شما نزد ماشینتون روید را محکم کردید لبوای طرف دستی راستی راننده آسیبی جدی دیده است. خواهش میکنم. بنابر سبب آسیب یافتن رقیب سنت الله غلبه را با پهلوان رشتان زمین منصوب دارستند. تشکر. حالا با میدان آیت الله قمر و پهلوان از شهر ترسونزاده می آیند. مرحبا. من نگاه کنید در کانویش نمره واتساپ هم نویسگی هم در کانویش چک در کنه در واتساپ هم بنویس. فقط واتساپ کنه نمرش کنه فقط واتساپ. فیض‌الدین حسین کی؟ کمی؟ خوش آمده برادران. کمی فیض‌الدین حسین. هوپا. برادر من نشد. این سدی شادمان. بس رفتیدن بسیار مشکلی جدی دارد. خواهش میکنم در گشتین ملی و نایب پرزیدنت فدراسیون گشتین ملی گشتینگیری کشورزاده در سمت توصیه دادن چنین حالتها مخصوصا در روز 22 مارس در ورزشگاه مرکزی اشاره های دقیق کردن. خواهش میکنم هنگام استفاده هر یک اصول وقتی بسر میافتد این بسیار هم خوف و خطر زیاد میتواند ایجاد کند. با برادر قند صاحبکار ارجمند که فیض‌الدین حسین 3 گاو با این مکافات های مردم شرفمندی در رای کمرال تقدیم کردند. این هم فتوت و جوانمردی شما را باری دیگر ثابت میسازد. تشکر زیاد. بختیار سابق پهلوان سالهای 1987 92 بسیار زحمتتان در دایر کردن نظام میدان خوب سپاس. همین ترتیب را با ورقه های مخصوص و سفربری سری وقتی ادامه دهید. سلامت باشید. استا بعدانش نشد. خیراندش خب حاجی شرف با طلب سنت الله لایق زاده آمده هم میگم. نشد. و فردوس نسیموف
ورزشکاری محبوب کلابشهر اگر طلبگار باشد میدان جماعت دهات باقی رحیمزاده تمام تحفه و جایزه ها را داراست. صبح‌الدین و عزیز، شمشاد و کرامت الله، آیت الله قمر و پهلوان عزیز گوشتی گرفته امید بخش شهر ترسونزاده حالا میدانداری دارند. عبدالله روزیوف، ملا رجب خلیفایف و فردوس نسیموف در میدانند. پرتافتی پهلوانی مومن‌آباد چی شد؟ حلال. تشکر مهمان شهر ترسونزاده خیر مقدم. کرامتلو کم ترک نه این بانک کمش گرفته از همه عزیزه. با ملا رجب و فردوس نسیموف و عبدالله روزیوف پهلوانان دیگر منطقه ها هستند. مرحبا. خب عزیز شما این طرف کرامت الله شادمان، تشکر به هنرنمای هر دو پهلوان محبوب خوتالان، یکی از کلابشهر و دیگری از ناحیه فرخار. همین دو نفر گرفته ایستن هم یا کمش عزیز داریم. فردوس نمیدونم نیچه کردی و پیچ خیلی که برمادم. بین گوشتی گیرید. تشکر. در بین گوشتی گیرید کرامت الله و شادمان. شما ده برادر همه کسا با پهلوان کلابشهر فردوس نسیموف طلبگار هست. با ملا رجب خلیفایف، سنت الله رسول زاده،
کی گیره تشکر برادر قامتی برادرم هر کس هر اندازه احترام نه اخی ای بچه چمپیون ریسپبلیکای 6 غلبه دارد ابو مسلم چهره ارزنده تشکر با ابو مسلم با سنت الله فردوس نسیموف عبدالله روزیوف و ملا رجب 1 2 3 4 5 تشکر جواب سلامت باشید انا بچه که قطعه ابو مسلم میشوه و 4 غلبه داره همین با نغزا گشتین گیرد علمه و بیلمه با هم بچه را باید ما گشتین بدازیم نم بچه را خی نمیشناسینش نمیدونینش فقط با غالی با خطی گیرین فقط غالی با خطی کرامت الله و شادمان تشکر به هنرنماییتان عزیز و صبحالدین سپاس سنت الله مسلم بک انا اون ریژیم سازای ها انا این بچه ترسون زاده هم نغز است این هم یارا مساعدت کنن با کی انا مو بچه را قطعین این بچه بیارین این همون بچه را خب هنرنمای هر دو پهلوان نتیجه نداد دستکشوری کنید تشکر که شادمان کرامت الله دستی آخرین شما برای احترامتان 1 جهان سپاس تشکر زیاد بعد چند لحظه حالا ما با معرفی ابرمردان چهره های محبوب تشکر کرامت الله هر دو هم پهلوانان محبوب خوتلانند که کمال مهری صداقتی برادری دست فشوری کنید دوستان محترم ما در یک جلسه در یک ایدی متنطن گشتین ملی در یک همایش شرکت داریم که واقعا هم با صمیمیت و احترام جوانان برومند و وطن دوستی ناحیه رشتان زمین که امروز با خواهش خود با صف قواهای مسلح میخواهند که داخل شوند امروز هم افرادی که وطنداری را میهن پرستی را قدرشناسی و اعتماد و احترام ارزش های بزرگ ملی را مد اول میگذارند شایسته فرد در جامعه محسوب میشوند از رئیس محترم عضو مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان مقیمی رحیم جان نبیزاده خواهش میکنیم برای در فضای تنتنوی و شهامت شایسته ابرمردانی که امروز به خواهش خود به صف قواهای مسلح برای دفاع مرز و بوم کشور می روند اینجا هم صحبت صمیمی یا
دیدار سودمند انجام دهند و در این برابر به والدین آنها هم جهت تربیه نسل فردای درخشان کشور، جهت باز هوسمندی فردای نسل آینده در سمت راهنمون ساختن آنها برای دفاع مرز و بوم وطن فکر میکنم که این همایش و این واخوری هم بسیار صمیمی و از منفعت خالی نیست. از رئیس محترم مقیمی رحیم جان نبیزاده خواهش میکنیم که در فضای ایدانه تنتنوی حالا واخوری و صحبت را انجام دهند و سپاسنامه ها به والدین آن افرادی که با خواهش خود صف قوه های مسلح جمهوری تاجیکستان را پرزور میکنند تقدیم کرده شود. و حاجی محیب الله بابا جانو کشورزاده معاون پرزیدنت فدراسیون گوشتنی ملی گوشتگیری جمهوری تاجیکستان هم در این تنتنه و مراسم سپاریدن سپاسنامه ها شرکت میکنند. زمانت قسم با خطان و بلخو بدخشانی تو با خوجند و هم زرفشانت قسم با پیرانی با این مکانی حیات با فردای نسلی جوانت قسم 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 با نامت قسم ای مادری از طاقتی تحقیر خستم، وطن ای شهرچناری از شمالی جهل بشکستم. زی بعد 100,000 سال علمهای تو بر یادم رسند، فریادت خواهم کرد. وطن با نامی تو، با ننگی تو، با عشق مجروحی نبردی تو، بجای عاشقانه رمرد و شعر مردی تو، بینای شانت و شانی تو را بنیاد خواهم کرد، تو را آباد خواهم کرد. بدنجی گوهر باری پاکیزت، بجانت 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 قسم، بهر برگی سرخی گلی لالت، با آرمانی خوش خفتگانت قسم. کی جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم. کی جان و تنم را فدایت کنم، همه هستیم را به پایت کنم. قسم قسم من آمد قسم ای وطن، وطن وطن من آمد قسم ای وطن، قسم من آمد ای وطن. تشکر و سپاسی بی پایان باری دیگر به همه شما شخصیت هایی که در تربیه وطن دوستی جوانان سهم خود را گذاشتند. شمشاد نصراللهیوف، علی خان کریموف، صابر جان میرزایوف، گلنسا علیوه
و برای خدمت‌های شایان در ساحه‌های خواجگیداری، تربیه حقوق شهروندان، وطن دوستی، ساحه معارف و آبادانی در حدود دهات باقی رحیمزاده ناحیه رشت مکافاتانیده می‌شوند. سپاس و تشکر به نهایت زیاد با اون افرادی که امروز خدمتشان خیلی زیاد است. فعالانی که در دشت ساحه خواجگیداری، چون گفتم محب جان بابا جانوف، یک کفکوبی صمیمانه ما و شما حالا توفه و این سابقه دار مهنت و شرف در فضای دانه تقدیم می‌گردد. بر رحمت شاه شایوف در آبادانی و خدمت شایسته این مرد هم جهت رشد به میلان در ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق کشور به تحفه قدردانی می‌گردد. با قاسم قادروف این مرد هم در روند کاری آبادانی خدمت‌هایش هم شایان است. از نام مقامات اجرایی حاکمیت دولت تحفه ها قدردانی می‌گردد. با فیض‌الدین ضیاءالدینوف نیز صاحب کاری موفق رشتان زمین، فردی که در رشد به میلان نه تنها دهه شله بلکه در جماعت دهات باقی رحیمزاده هم سهمشان ارزنده است. قاسم قادروف معرفی شد، فیض‌الدین ضیاءالدینوف آمدن تحفه را گرفتن. تشکر به نماینده این کس محمد سفر الیاسوف هم از دهه پاچه بالا که خدمتش در رشد این جماعت در تمام ساحه های خواجگی خلق کشور زیاد است و جنیدالله عطایوف از دهه خواجه علی صاحب کار موفق این منطقه هم به تحفه قدردانی می‌گردد و اعظم سنگینوف و نماینده دهه سنگی ملیکی به تحفه سرفراز گردانیده می شود. همه این نفرانی که معرفی شدند سپاسگزاریم که این فرصت در تنتنه سپاریدن سپاسنامه های والدین دعوت شدگان که با اختیار خود و چون در صف قوه های مسلح خدمت مادر وطن را هم آغاز میکنند با آنها در این مکتب مردانگی بخت و اقبال و سعادتمندی تمنا داریم. به مقامات اجرایی حاکمیت دولت ناحیه و دستاندرکارانی که امروز خدمت شایسته کردند بار دیگر جهانی سپاس میگوییم. امیدواریم که این اقدام، این راه بلندی در راه فردای حمایه مرز و بوم وطن محبوب ما خیلی هم برای نسل آینده هم نمونه عبرت و به جوانان برومند راه سفید و کامیابی را در مکتب جوانمردی آرزومندیم. یک اوفر جانانه هنرمندان شعبه فرهنگ ناحیه رشت. با مکتب جوانمردی شما را خیر مقدم میگوییم. راه سفید برای شجاعت و دلیریتان سپاس میگوییم. بشانت قسم با پاکی رودی روانت قسم با کوه و بدشت و بدام
не бародаро гӯштин тамом нашуда соз ҳамун солдатҳоро як ифтихорнома ва ягу чиз доданд гӯштина сар медиҳад. ана тартибу мана тартиба қашанги Кулобшар шермарди майдон ҷасорати дарёфти табақи аввалро дорад. як гов, як гӯсфанд, як колин дар табақи аввал. бахту саодат ёр бар касе ки ҷуръат кунад. уфар абачаф уфар фирдавс шаҳри Кӯлоб, меҳроб шаҳри Турсунзода ба ҳарду бахту саодату иқбол. амин. ташаккур. табақи якмакир навис дарс кун як ду се. ташаккур. ками оятуллои камару, ками ҷавонмардони худталони ба ғайрат. Said Mo'min pahlavoni garon vazni Rashton zamin. Yakta aspi 4 soli bazin avzor. Hoppa. Ama kori begilagi ha? Begila. Shin. Ana shin yak. Abacha giram in labi tabaqa buqab javon mardon abacha zina avzoru izanguy aspi choy satarin kor. Muhammad as nohiyai abacha tez bugu khi tu. Ruda ki okhir baqtu baqti iqbol saodat ba in yo ba un tar nadorad. Ha? Rahmon Rahmon, Rahmon kez. Dasti shuri yak ta aspi kori kalon bazin avzorosh. Shutura biyor barodar. Parto shutura. Ufar. Ana tabaqi navbati. Shodmon qashangi 20 solai Kulobshar. Davoi sohibi ushtur dorad. چرواداری در رشتان زمین رشدی به میلان دارد. اولیبز و فرمان اولیبز در مسابقات اتحاد دولت‌های مستقل سال 2021 در هیئت شورای جمهوری دینموی تاجیکستان که آن زمان معاون اول شورای جمهوری اصلدین شاهیان بودند. پنی اصلدین شاهیان شاهرخ امیرخانوف این هیئت را در گوشین هم جدا و هم سمبا مکمل کرده بودند. استاد ورزش درجه بین المللی پهلوان گران وزن کلابشهر شاهرخ امیرخانوف. انا اوفر داری یک تبلک داری نوازش در سطح حالی کن. انا ترتیب کار و رنگ دیگر.
قشنگی برزاد مسلحیدین چند غلبه داری؟ 5 تا. شما 2 تا. به هر دو وقت سعادت میدان یک لحظه زیبا کنید. تشکر. فقط غالب و غالب و رومانترین افراد میدان با مردان شهردیار جماعت دهات باقی رحیمزاده گوشتین گیرن. نود و دو 17 آپل دوتی سیاه از روی اطلاع کارمند حفظ حقوق در چی وضعیت های؟ لبوای طرفی دستی چپش شکستگی ها؟ او سیب داره تری گفتی تیز میره و همان راننده با توجهش که زودتر ماشینش از راه گیره که آسیب با لبوای طرف راستش نرسه. خب مولا رجب از نام رئیس ناحیه رشت و نام پهلوان محبوب جمهوری تاجیکستان یک اشتر شنید. هاپا چی شد؟ کدامش؟ پرتافت پهلوان ناحیه خاولنگ چی شد؟ حلال تشکر. کرامت الله برادر کن تشکر. کرامت الله هم در منطقه رشت در سال 2022 تنتنه میدانداریش خیلی خوب بود. شما شنید در صورت پیدا شدن هم گاو و هم باز چی حریفش پیدا شد. مکافاتی ارزنده میمانیم. با کرامت الله هست یگان طلبگار شاهرخ امیرخانوف زمان در ولایت مختار کوهستانی بدخشان در ریاست وزارت کارهای داخلی ولایت مختار کوهستانی بدخشان پای وظیفه میکند. پهلوانی که سالیان دراز در منطقه رشت در نورآباد و سنگبار و لخش و باستان هنرنمایی خیلی خوب هم داشت. خیر مقدم خوش آمدید به سرزمین مهمان نواز رشتان زمین. خب عزیز، خب حیدر انکی آیت الله قمر نون محمد همه شما با فکرم داره نه نتیجه بهتر. جمع خان کی بود با بچکوی ارزنده مرحله سوزتر سبحدیم با فکرم کارت فینیش ها نه نگیرم خیلی باشد. انا کرامت الله در میدان است برادر عزیز. شادمان و همچنین
مکافات شایانه که از نام رئیس ناحیه اعلام کردیم با هنرنمایی ورزشگر سفیدپوش مولا رجب خلیفه‌یوف. عبدالله روزیوف هم در گلیم دیگر. اونا مهمانا مرحبا عزیز کنی. برادر حق گم ننویسه که چون میتونه. سلام علیکم. محمد و خورشید تاجیک آباد و هر دو پهلوان عزیز درباری کدام ماشینی شین بیا دیگه کاری اینو وقت نداره. ها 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 انا همه زیباگی و قشنگی حلال تون بوده هر دو تا نرزندین. یک اسب یک قولین تموی فی رفتی زحمت مرد. بخیر کده اونجا بشی؟ بخیر؟ بخیر مردم اونجا عبدالله روزیوف خس نه هر دوشون هم وزن اینجا بیا اینجا بیا اسب شکر گاو در جماعت دهاتی باقی رحم زاده بیا بشی عبدالله بشی به همون شادمان بگیره. سایموبین و محمد شما با گلیم یکم گذارید. علی شری این طرف پاگیزن نظام و ترتیب شد ویران کردیم. تیز این طرف بینا کن. انتظام همون یک عزیزی ترسنزاده انجام داد و خلاص خنده تزن گب نمیزنن. یک گوشه در تنها نشست همه را این طرف بیانه که برادرو شما این طرف بیان ایره ای سودیای بسیار دیگر راه نمیوی جاتو نگیرین اما همه را کار در همین زمینه همین منطقه در ناجور است. خواهش میکنم نه فی سازه برادر شادمان رضای طبق دارد. مکافاتش ارزنده و عالی محمد عبدالجلیل و پهلوان تیمور ملک از سمت چپ میدان در طبق یک اسب یک قولین به هر دو بخت اقبال امین تشکر سعادت من باشید. فیردوس طبقهای پیشینه صاحب شدگی را برای برادر فیردوس گلیم اینجا بیا محمد پهلوان شهر ترسونزاده با فیردوس نسیم در گلیم مرکز هنرنمایی کنید. با گلیم یو کی محمد بیو
کار در اون منطقه انجام تشکر این طرف بینا کن Aka, کسی داشتو؟ همه شدمان بگی؟ نه دوی من امیا. میخوام شما کاسم دارو. اگر نشوا کو. فهمیدی؟ نه. اخیر میام وقت چی میکنم؟ اینه برای کلون پشتم نکرد. حرکت خیلی خوبی پهلوانی کمربند سرخ داشته و هنرنمایی جالبشان تشکر. Tabii hocam onca söz neyse. برادران هر سشین هستن تماشا کنید. کامل مدرسه تماشا کنید. عزیز شهر ترسونزاده حیدر ناحیه خوالینگ بعد خاتمه یک جفتی در میدان بوده پهلوانان معرفی شده دعوت می شوند. دریافتاشن نگیرم. نشد. تشکر به شادمان به محمد پهلوانان عزیز تاجیکستان در وزن تا 81 کیلو هر دو چهره در شهر بیروت لبنان در چمپیونات آسیا در دور فینالی هنرنمایی کردند. اون زمان دکبر سال 2021 فینال تاجیکانه بود در لبنان. ما از این هر دو پهلوان افتخار میکنیم. یاریبه گفته های من رو کاملا تصدیق میکنید. در مسابقات قهرمانی آسیا و اقیانوسیا در چمپیونات میان جوانان هم محمد سفید پوشی کمربند سرخ داشته و شادمان رضایف ورزشگر کلاب شهر به هر دو برای کار جالبیت جاذبیت رقابت خیلی خوب و عبرت بخش شما شایسته تحسین و آفرین است. با محمد و فردوس هم تشکر. با کرامت الله پهلوان محبوب و عزیز فرخاری باشد اگر یگان مهمان
قدم شانا خیر مقدم میگوییم با ملا رجب خلیفایف با عبدالله روزیف. اینه بچه کیه؟ شما قطعی عبدالله؟ تشکر. حاضی بیست یک جفت آزادتر شود. پرتاب سیمومین را در مرحله اول داوران توجه کنید، آموزید، نظری عمیقی پهلوانان را، زحمت های بله خیلی خوب و جالبی سعید مومین در رفت میدان داری، همه خالصانه عادلانه و عارفانه بهاگذاری شود. و جاشید حریفش اگر کتفش را سیب دید و رحمان علی ادامه نیروسنجی را نتواند، آنگاه با پهلوان میزبان غلبه تقدیم می‌گردد. نشد. حیدر ناحیه خوالینگ. تشکر. انتخاب نکنه. نه رحمت. سعید مومین پهلوان ناحیه رشت بعد آنه که حریفش آسیب دید و میدانداری را ادامه دادن نتوانست دست بالا شد. محیدین ایرج ناحیه تاجیک‌آباد، محیدین شهر روغون. یک قالین توفه هر دو پهلوان در گلیم مرکز ورزشگران میدانداری میکنند. عزیز و جمعه خان بعد این جفتا توفه هر دو پهلوان عزیزی که در سه میدانداری هنری والا نشان داد و جمعه خانه که سه دور رو هم خوب انجام داد. یک گو عزیز و عزیز و جمعه خان. داور و متصدیان چوربینی طرف کلانکار اکنون از احترام هم زیادی بد شد. خواهش میکنم یک کاری مشخصی خود رو در یک منطقه معین کنید. اینجا را احاطه کردن شما مشکلی زیاد میارد برای مخلصان. خواهش میکنم فقط داوران باقی ماند. امیر خانوف هستند. اون گوشین گیرنه که برو دورانی فروتنی و جوانمردی اسرائیل نعمتوف در مقابل نعمت الله ارسلان قلوف و همچنین نبی محمد فارکاشوف سالهای پیش در میدان ورزشگاه مرکزی دیدیم. اکنون ترکیبی هنرنمایی رنگی دیگر میگیرد.
سعید مومنو اسرائیل اوفر رکلام نیا بچه فرهنگی شدو سعید مومن ناحیه راست اسرائیل ناحیه تیمور ملک یک گو یک گوسفند بخت و اقبال و سعادت هر دو را یار باد تشکر اوفر با تنتنه هنرمندان محبوب و با حضور پهلوانان شهرتیار تاجیکستان در جماعت دهاتی باقی رحیمزاده برای آوازداری کمارو سابق پهلوان جماعت دهاتی باقی رحیمزاده با مقصد اعتماد و صمیمیت میدان طبق را پرداخت. به هر دو بخت و اقبال شمشاد برادران میگذارد را یک گوشتور یک گوسفند یک کولین گیرن محمد آرمانی نره و برادر در رقابت آیت الله قمر مهمان شهر ترسونزاده را صداقتش به نظر گیرد. فردوس هم از راه دور آمدند. حالا از این ده پهلوانان بزرگ دیگر حالا نیست تا آمدن دیگر جفت. خب به هر دو اقبال بخت و سعادت جالبیت میدان یک گوشتین نشون تین مایل است بعد دوامشا نگیریم میشود. بخت و اقبال خداوند هر دو رو هم رکلام نایا اوفر پاوزا تشکر بخش فرهنگ بس کردن یا مراد کنم رقابت محمد و ورزشگر سبزپوش نتیجه بخش نشد. از این ورزشگران خواهش میکنیم برای ثبت هر یک نیروسنجی اینجا مشکلی ایجاد میگردد. کرامت الله اهل فرهنگ متفکری برجسته سخنی که خواهش میکنم اینجا پیدا برای ثبت تلویزیونی نوارها کارنشایه میشوند. خیزید مولا رجب برادر قند کرامت الله شما این طرف بیدو با کرامت الله هست یکان طلبگار پهلوان محبوب فرخاری پرتافت نه که برادر نشد نشد داور اشاره کنید زود.
автомашинаи сабукраби 301 раҳи марказии ҷамоати деҳотро банд кардед. хоҳишмандем ки раҳ озод гузоред. муслимбек опа вазари нашуд наздикай корам хелак омадай ҳаммау гундушка дарҳо борони ҷуста дарвехи таи пуш анамра ҷустуду ҷоро оле на ҷуръати зиёд шуд. дасти шумо дарда набинад. эътимоди паҳлавононро ба назар гиред. яке агар хоҳаду дигаре ақибнишинӣ кунад ин ҳам паҳлавони темурмалик партофташ ҳалол. муслиҳиддин паҳлавони миёнавазни ноҳияи варзоб 6 ғалаба дошт. ҳоло аз ҷониби сардовар акаи асомиддин 1 гусфанд тӯҳфаи ниҳоии ҳамин варзишгар тақдим мегардад. ба ин паҳлавон мо дар оянда бахту комёбӣ орзумандем. хайра мақдам ба дараи овозадори камароб. аллоҳу акбар. хуш омадед. ба кароматулло паҳлавони маъруфи ҷумҳурӣ талабгор бошад. марҳабо. дигар ҳама рақиби худша ба тадриҷ ёфт. ана ҳамин бачарам ба назар нагирифтем. қашанг будааст. ку ном зикрулло ноҳияи ховалинг. маълими сафари 39 сола дамаш мекунӣ ё кида? иззат худоиев либосҳои варзишӣ зардошта. хайрамақдам. оҳиста оҳиста ҳамунҷа чеҳраҳои асила тарбия карда рӯй карданги оятуллои қамару субҳиддину дар ҳалқаи шогирдон лаззаташ дигар аста. хуш омадед ба ин диёри зарнисору меҳмоннавози дараи камароб. абдулло паҳлавони раштонзамин, зикрулло варзишгар аз ховалинг ҳар ду майдондории имрӯзаро зиннат доданд. ба ҳар ду бахту иқбол таманно дорем. сайдаҳрору акаи асомиддин қаламата ҷур куву мукофота зам. як гов ана гап ямай дар рашт гов кишуд болоси ҳатман қолинай анъана шуд. бахту иқбол ба ҳар ду муваффақият. омин. саломатиҳо ки муҳаммад куҷо шуд? муҳаммади шаҳри турсунзода назди духтур рафт. ба монанди ҳунарнамоии Саид Мумине ки бо Раҳмоналӣ анҷом дод, агар ақибнишинӣ бошад он гоҳ ғалабаро ба Фирдавс мансуб медонанд. ҳоло муҳаммад назди духтури мусобиқа аст. зикрулло ва абдуллоро шумо доварӣ кунед. хуршед азизов баха обши план дар гилеми марказ барои инъикоси фардои нерӯсанҷиҳои майдони раштонзамин омода бошед. ана командир кори шоиста кардӣ. ҳамаи бародарои самазванса буброрай ҷаҳа. ташаккур. хасаки масакира ҷавоб ден. инай телефондор кияй? аями соати 11 моро ғам додесем баша. равед. ташаккур. фақат ана михел одилона дилпурона майдондории варзишгарон рангу ҷило гирад. ташаккур. ҳайдар. муассисаи давлатии мактаби варзиши ноҳияи рашт дар интихоби беҳтаринҳои соли 2021 ба дарёфти беҳтарин муассиса эътироф гардид. имрӯз ин гуфтаҳо ҳам тақвияти худро дар нерӯсанҷии паҳлавонон пайдо карданд, чунки аксари варзишгарони раштонзамин зода ва тавлиди ва машқи аввалу хишти нахустинро ҳам аз ҳамин мактаб ба бунёди қасри гӯштӣ ниҳоданд ва мо итминон дорем ки имрӯз ин чеҳраҳо пайи дар ҳам то ба марҳилаҳои асосӣ роҳи худро
هموار میکنم. قندیل عبداللایف یک قشنگی جماعت دهاتی آوازدار باقی رحیمزاده از دارای کمرو اوفر با جالبترین لحظه تشریف قندیل عبداللایف در میدان تنتنه میکند. که دهاتی باقی رحیمزاده انسان‌های شریف و مهربانی که بسیار زحمت کشیدند یک تنتنه شکوهمندی مسابقه جام دره کمرو را تشکیل کردند. احسان و سپاس و تشکر میگوییم. اگر یکی باز هم قناعتمند نباشد این را چگونه بحث میکنی؟ او برادر مقصد گوشتین گیرن فردوس مساوی میکنی یا دوام میتی؟ خب بگیرند دستی دیگر. در ریزا بودن مساوی باید هر دو پهلوان اندیشه بیان کنه که برادرها ما با صمیمیت راضیم. در صورتی یک دست میکشد و دیگر ادامه میدانداری را میخواهد، کار در این سمت دیگرگون حل خودشا مییابد. هاپا راست بگه بگی جورا دیگر نقطه نهایی نیست. به هر دو برای کار محمد و فردوس در گلیم اول میدانداری دارند. این طرف بیاین معرفی در اینجا میشه. خزید
Meşa. Abdullah ham bola poyası güçtüngi. عبدالله و پهلوان خوالنگی در گلیم اول تشکر فردوس و محمد در گلیم آخر اسفندیار شهر دوشنبه قندیل ناحیه رشت یک اشتر به هر دو بخت سعادت که حاجی شرف گاو و اشتر کشید حتما در پهلوی او قالین هست ها بابا جانوف حاجی شرف یک اشتر یک قالین بخت و اقبال سعادتمندی میدان تشکر جمعه خان پهلوانش ناحیه تیبر ملک 4 غلبه 4 دبر ظفر یافت مرحبا در میدان شادمان و کی بود؟ نه شما حریف نداره نه؟ شادمان و مولا رجب با این دو پهلوان اگر باز یکی مهمانان دیگر باشند مرحبا امکانیت هست تا مرحله بعدی سید مومن و کی بود نماینده دیگر سید مومن و اسرائیل سید مومن از ناحیه رشت ورزشکاری خلعت سرخ داشته اسرائیل نعمتوف ناحیه تیبر ملک نه من بگیرن اکا یوکیان Abdullah دست پاس گوشتینگی عبدالله دست پاس گوشتینگی ادامه نیروسنجی پهلوانان در میدان امروزه باز رنگی دیگر میگیرد پهلوان 19 ساله رشتان زمین برنده دوشو جایزه میدان نوروزی لخش و رشت سنت الله لایق زاده ورزشگر ناحیه تیمور ملک جمعه خان نسب یارماتوف از دهه جاروب قلی ناحیه پهلوان خیزی تیمور ملک 4 غلبه دارد مکافات یک اشتر اهلا سلامت باشید بابا جانوف اشاره درست بود یک قالین دیگر بالای اون زم پرتافت عبدالله روزیوف حلال تشکر شرف جان سال 2004 در تنتنه نوروزی قراتگین با چند تا پهلوانان ازبکستان میدانداری کردند پهلوان ناحیه نورآباد امروز هم قدم رنجه کردم شما را با این سرزمینی که میزبانش هستید خیر مقدم میگوییم سلامت باشید شکوه و جلال میدانداری
پهلوانان اکنون باز رنگی دیگر میگیرد و جالبتر می شود. خورشید عزیزوف با این گلیم بیاید. حالا یک ایست که داور سنت الله و جمعه خانه داور اکای داور داوری سنت الله حالی بیست یک منوت شما را بتیستم اکا چی نام داری؟ این هم گوشته گوشته بیام کامیرا دارم تو واقع کامیرا بیا که شما که بچه های یکم کسم بالاتر روید شما این باین دوید شما از این باین گیرید به هر دو براری کار حکم میکنید هفته ماشین این سبکروی 3211 خواهشمند ماشینتان را از این منطقه گیرید. راستی این کمال صداقت نیست در عمومیت بیان کردن بعضی از اطلاعهای غیری چی گویم؟ غیر چشم داشتم گویم گو با توجه و نظر پهلوانان آنقدر خوش نمی آید. تنها وصف ستایش میدانداری و فروتنی و جوانمردی پهلوانان را اینجا میتوان مد اول گذاشت. جمعه خان و سنت الله نشد. بختیار انمی گلمی یکم آبشی پلنمون اون طرف نه انمی ها قربان با چرخ بالش در پرواز از شما گلم نزدیک نشوید. با فرمای کبود هم طرف دستی راستی ما قندیلای اسرائیل و سعید مومین بالاتر روید شما سنتلا و ناو پایونگیان که منوی سفید دارن هردش وقتی شریکیش هردش که منوش سفیدن پرتاف که خیلی جالب و زیبای پهلوان رشتان زمین حلال سنگین با فرمای سفت پهلوان رشتان زمین در مکافات طبق بعدی که اشتر معرفی شد غالب آمد. قندیل عبداللهیف زاده انا همین دره آوازدار کمرو مردم یک کفکوبی صمیمانه شما تنتنه موسیقی اوفر انا پرتاف تو منو پرتاف جمعه خان هم تشکر و پهلوان تیمور ملیک هم سپاس. آفرین.
Ay musiqamdan kuchli ovoza. Bahodirga avtomobil tamom musiqalar kuchli. اکنون خوبتر شد اکای سودیا تشکر حیدر شما این طرف گذارید با کرامت الله با حیدر با ملا رجب خلیفایوف اوهو اینای عزیزی مسشاهی محمد اقبال با فردوس نسیموف محمد اقبال و عزیزا می شود از نام رئیس حکومت ناحیه 500 سومانی برای قدم رنجه کردن محمد اقبال تاشو شورتتا پایان کجورا جانا در سطح تلویزیونی کمتر با اعتماد و همون خصلت و اطواری پهلوانی را میکهاند کشورزاده گاگا این نظرها را دقیقا هم بیان میکند نایب پرزیدنت فدراسیون گوشتنی ملی انا این از ترتیب خوبی میدانداری پهلوانی 500 سومانی دیگر در تحفه عزیز و محمد اقبال ناحیه مسجد تحفه رئیس حکومت ناحیه اضافه شد Olha aquele vai casar. Você já praticou o caminhão? Não. Pode ajudar me. Aí me dá um doce que tá bom. Olha cara, que tá mal. Acho que ele não tem isso aí. Não dá bom não dá. Dev نیست. که مناسب سایمومین اینو هراشت. آیت الله قمر ورزشگر ناحیه مومن آباد کمربند سیاه دارد خب هر دوتان میدان رشته یک زیبا کنیم با کار رنگ دیگر میگیرد کرامت الله و آیت الله قمر عالم افروز یک تن از ورزشگران ناحیه فرخار سلاله برادران محمد مراد عبدالرحمانوف و چند تن از برومندترین هم مصطفی و هم شخصان دیگر خیر مقدم خوش آمدید. نکی گوشتی نمیگیری ها؟ برای چی؟ خیر مقدم سلامت باشید خوش آمدید. چوکه سودا بودیم؟ نه پروس نزد نه احمد شدید چون صرف کام سودا که پولی گرفتیم و ما بودیم 2997 گرفتیم حسن محمد کجا شد یک پهلوانی قشنگ و عزیزی وزنی کی نه دیگه محمد اونم میشه بیا شما بیا میشه یک کسی نور بیار خاطر کرامت الله یا خاطر کی محمد دیگریش هم بیار نه این محمد جان نه یک تایگه با محمد ترسون زاده بود کو فردوس خاطر
محمد از ناحیه رودکی کرامت الله ناحیه فرخور یک گو یک گوسفند یک قالین به هر دو بخت سعادت اقبال و موفقیت. خورشید عزیزوف توجه به آن همین گلیم اول کنی مهراب خیلی چما اینجا بیاد یک بینید بیاد اکنون این که این قضیه حل خیچه باید یا بده که یک کسی این تاور دیگه از اون اگر نگیرید این برادر دعوای میدانداری دارد. اگر شما که نگیرید پرتافت پهلوان خب گوشتی گیرید فردوس و مهراب بین بین شما علیشیر ناحیه رودکی سعید مومن ناحیه رشت شما کی باین دبرین از نظر نیستن پهلوانی رودکی و رشت یک اسب یک گوسفند باز هم عنعنه همیشگی یک قالین چی شد؟ نه سیمومین آنها زدن چپ خورشید ها گلیم اول کی بخه ها گلیم اونجا را شما دیده سرا کادریاب شی در گلیم کی کرامت الله و محمد گوشتن گرفتن شهیده قلندر و کنی معلمی کی اعظم معلمی اعظم رفتن ها خدایی معلمی اعظم جو شد شهیده کنی شهیده قلندر و هستن
شما دی برادر همه کسان بچه ها بسیار شدن بچه ها تا آخرت بابا جانم ارادی درست گرفتی تشکر داورگردینا داورای آزادتر یک منطقه گذاره داورای کناری راست سمت دیگر را باز هم تقویت دهیدم بختیار تشکر در مساعدت جفتی نوبتی همسه هم گذار شدید آیت الله قبر شما این طرف گذارید با پهلوانی مومین آبادی با حیدر از خوالینگ اینای مرحله آخرین دا گاه فرصت هست برای دسترسی امکانیت های خوب سلامت باشه برادر خوش آمده همه کسان تنوی در که خبر میکته لکه خبر بی ماشی سلامت باشه ماشی نه ولی شمشون نگرفت قندیل گرفت یک کس زده قندیل زده قندیل یک کس زده و لایق زاده یک کس دیگر زده نیاش گرفته ایسان Çocuğum nasıl olur? Ya çalışır. O zaman da çalışır. Çalışır. شما دی برادر ها هم یک دست هنوزه توچخوان هم محمد برمات کردن شمشد و ممکن اخیر در بگیرن چی؟ سیده نداره نه خیز نبود مادر Orada çi çaldıysa bolo çaldı. Şu mesela çok ne uçuşa. Çakı kapık istiyorsan nasıl? نه وان شنو شمشاد نگرفتگی نیست راجب هم جشتگیه برادرو همه که سر گرگه لایک بزنه که شمشاد فرموش پوشید بومد ها؟ olma forması bay bakar kamera aşkına حیدر و محمد اقبال بعد یک دوری دیگر در پیش کیسه شما جفتی نوبتی آمادگی میگیرن
کام میگیرم اصول نمی‌بینم هوپا با کرامت الله محمد بخت و برار هنرنمای جالب قامت راز محمد جانی قشنگ پرخاری همین سکه جوان مردی دارد ها راست گوشه گرفتن در انمو ترتیبه در دل دیده مردم جا گرفتن کاری سهل و عادی نیست انا همین ترتیب باید به همون شکل و اسلوبی خاصه گوشین سنتی محبت و اعتماد خاصه داشت حالا در میدان باز جفتی نوبتی خورشید عزیزов با گلمی اول بیا کنون بختیار قدری آب شیطه در گلمی اول بون انا کی صبحالدین حالی بسین شاروخ شمشد خس برادر عزیز خس هوپا دو قدم قفو ها باری کی دبشینی محمدی بولده ها باری بقلشکر اگین از اینجا او شلنسیو را گیرین پای افضالاتون یک طرف کنین با فرهنگ و آداب شایسته اینا ثبت تلویزیونی انا به ترتیب مشخصی میدان داری شاهرخ امیرخانوف و شمشاد عبداللهیوف دو تن ابرمرد میدان گوشتین سنتی هر دو تجربه عالی میدانداری دارند به هر دو تشکر میگویم برای هنر و احترام خاصهشون برای کار داور دور گشته نظارت کرده با دقت اعتبار دهید شاهده قرار و خیر مقدم چند غلبه داشتی؟ 6 دفعه در مرحله های قبل هنرش اوج تازه گرفت خوش آمدید بر استان زمین حالا ما یک جفتی دیگر را قیاس به سبقت های قبلی میکنیم و بعدا با توجه هنرنمایی شما را بها گذاری میکنیم سایمونی یک میدان را گذار شده شامشد یک Накайсудям тонуме худош. Кай сарбоз кам тарак. ва тарафи дасти чапдаги мо бародар шамшоди омуштаги касан бо диққат тамоша. نشد تشکر در گلم کرامت الله هم پرتاب خیلی جالب اما نشد در گلم دوم هم اما نشد در سوم هم همینطور بختیار تشکر محمد رایب شایوف برای هنرنمایی شاهده قلندر و 500 سومانی مکافات تأسیس دادند. تشکر در صورت باز دریافتی تشکر در پرتب سیاست ورزش پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان رئیس محترم ناحیه رشت مخصوصا سال 2021 وقتی که همه شاهده در جماعت دهات دهنه و بعدا در آفتابلیقای کلاب شهر میدانداری کردن این ایکاسی نیروسنجی شاهده را یک نقطه دیگر در چلچه ادامه نیروسنجی این گلدختر تاجیک را دیدن و بعدا قیاس با جوان پسران کردن
که توفه‌اش خیلی ناچیز بعدش بود. فرما یخلا از همون دستور سرور معظم ملت گل دختر به مردان گوشتین گرفتن، یعنی توجه دستگیری آنها هم در روند کاری فرداشون بهتری تبریرها را به وجود میارد. این دوم رو هم رئیس محترم راه اندازی کردن و یک توفه عزیزی مردمی آوازداری رشتان زمین را و شاهده قلندر را تقدیم نمودن. اوفار بخش فرهنگ اقدام شایسته رئیس حکومت ناحیه رشتان زمین در سمت دستگیری گل دختران پهلوان مبارک باشد. محمد شایف افراد ورزش دوستی رشتان زمین به نام کندین عبداللایف 1000 سامانه تحفه معین کردند. بیا که کندین شما اون طرف میدان روید. با پهلوان عزیزی رشتان زمین اگر باز حریف پیدا شود آنگاه مکافات زم میگردد. دست شما شاهرخ و شمشاد و سعید مومن و کرامت الله و محمد درد را نبیند. آفرین به هر سه جفتی در میدان بوده. عارف دادوف افکر چمپیون جمهوری تاجیکستان در نوع گشتین ملی سامبو و جودو ناحیه سنبور پهلوان کندیل مهارتی خاص و غیر عادی خود را دارد. 1000 سامانه تحفه شون معین کردن و باز مکافات بعدی اینها کنی شرف بابا جانو حاجی شرف بابا جانو در مکافات اینها اولین لحظه شایف 1000 سامانه تأسیس کردن. باز گو چراگاه بر هوای جماعت دهاتی باقی رحمزاده انا همین خیل پای در پای جالبتر و زیباتر و خوشمنظرتر بودن این منطقه را دیگر باره ثابت می سازد. آفرین. هر دور گردن به هم گردی رفتی برادران گران وزن ها در صورتی باز هم کسال یافتن وقت اگر نتیجه مثبت به بار نآورد آنگاه برای تغییر دادن
موقع پهلوانان در روند نیروسنجی های انفرادی دور بعدی تحولات و میان خواهد آمد. 3 جفت در میدان حالا. در مکافات شمشاد و پهلوان کلاب شهر محمد رایب شایف 1000 سامانه دیگر جمع کردند. در پیش این ماتش داریم یا پیش رفتن هم میشه. شمشاد گرفته است این طرف دست چپ ما سفید شد. هوپا کرامت الله دو دستی در باقی ما قامت راست برادر قم محبوبیت و صمیمیت میدان رشتان زمین را نگه دارید. سید مومن آفرین شاهروخ و شمشاد تشکر. اما این کاری دیگه او حریف اومده. او کار سامی که کرامت الله بگیرید ها بینید بالا بگیره یاداسی دیگه. خب به هر دو تشکر. محمد کرامت الله دست آخرین هر دو پهلوان راست گوشه گیریم اگه جوان مردانه که بابای دری و بابای عبدالمطلب بخرسانی قرصک بزنه برای آن همین خیلی فروتنی و جوان مردی در همین از برادر عزیز. این خاطرات از یک گوشین و دیگر منطقه بردن کار یادی نیست. در میان مردم محبوبیت الهی را داشتن این فتوت و جوانمردی بزرگ تقاضا میکند. و هر دو برای کار محمد و کرامت الله از یک دیگر جدا شدن. حاجی شرف بابا جانوف در خصوصی معین کردن بله منطقه کناری چپ میدان کار را جانو کنید. نه شین که جور حالی بود دم بگیرید بعد بیایید شین. بچه فرهنگی شیدو تیار شد. در توجه در صداقت در اعتماد هم هر دو بفرمو آودی این مکافات تحفه سرسری و تصادفی نیست. و هر دو بخت و سعادت شاه جایزه مکافات عالی آودی باید هر دو پهلوان برومند میدان رشتان زمین. خدا بخت و اقبال و هر دو نصیب کند. آمین آمین. هرچی بادا باد. بگیره بچه بگیره بچه.
غلبه به سعید مومن نصیب شد چونکه رقیبش در مرحله آخرین که نیروسنجی کرد از کروزمایه دست کشید. навори тозаш пигаҳ бо дар канал мешавад. Бо наво гирифта ҳастем гӯшти Шамшоди ва дигар телефон қатӣ пигаҳ ба ҳазор метавонем тамошош кунем. Haydaru Muhammed Iqbal Toshov. Shohxe! Shohxe! Shamshod Shohrukh. Shamshod اینجا بیاین. هر دوتون عزیزیم برادر عزیز جواب خوب گفت شاهرخ سلامت باشید هر دوتون عزیزیم احترام کنید و صداقت میدانداری را هم رعایت کنید سلامت باشید همین محبت میماند باقی تمام احترامانه یکدیگر را قدر کرده شمشاد گوشتی نگرفته سر برادر کوز مصلحت چی میشه با می داریم نشافی شمشاد مصلحت دارن ولی برادران شمشادی با مصلحتی یخلا اومدن هر دش سه پارتی دیگه میگیرن کدوم مشکی بزنن خوابیو
محمد پهلوان از ناحیه رودکی هنر ورزشگر را در میدان امروزه جماعت دهاتی باقی رحیمزاده دیدیم. فردوس نسیموف یک تن پهلوان شهرتیار پولابشهر حاجت به معرفی نیست. هنر این پهلوان هم در میدان دیدیم با اندیشه سودمند و نظر مشخص برای هنرنمای هر دو پهلوان مکافات عالی. بدرو برای بچه اوسو باشون نرادم پریوم کارا بشه سیومین شریکش معیب شد غالبیت به دست آورد. پهلوان هر کی شمشاد یکم گوشه و شروع میگیرم. شروع کاروش نگرفته سر و شمشاد. هر دو پهلوان سابقه دارند. هر دو برای ما عزیزان تشکر. دست پیشوره سلامت باشید. توفای هر دو را که تشکر به هر دو برای کار شمشاد. قدرشناسی فتوت و جوانمردی سلامت باشید. همه کار مرحله نهایی و عزیز خود را دارست. مکافاتی ارزنده و شایسته در تحفه پهلوانان محبوب کشور فردوس نسیموف و محمد از ناحیه رودکی شد جایزه مکافات عالی عودی یک کفکبی با شما و افتخار با رشت آمدن دو تن پهلوان محبوب و هر دو بخت و اقبال نصیب کند. میدانداری زیبا نشان دهید. مردم از هنر تا خرسند کنید. وقت و سعادت امین. الله اکبر. اوفار یک تن طبعی زیبا. کم ترک کجوی بر ترک شمشاد یا نیچه کردن نه اینجا قندیل گرفته ایسته برادر رو. تشکر. گله بیجار آزاد گزارت خواهش میکنم. سودیه ها زیاد شدم. اما کپی داوران خواهش منده این منطقه را آزادتر کنید. هر کسی که موظف و وابسته بود در همین گله باقی ماند. دیگران با جایهای اوله خود گذارید. همین قندیل گرفته ایسته از برادر رو. بس هدیسو به بچه ای پهلوان به بچه با نام الله یک براتوک شما حلال بودگی این بچه روزی نه روزی نه بین کامل حلال باشم من روزی سردوار همه بله بین کامل روزی
حلال باشه من با خدا خدا میرم با خدا من خیلی پرم دادیش شوچ کردی من شوچ کردم یکی مرده که روز میگه داوود و ممکن خطا محمد شما من نمیبینم اکا داو دنیا والله جا میگه خطا که من بچه رو زده کی اکا حلال زدی با خدا حلال نیست یعنی من حلال با خدا حلال نیست خیرات کدیا با نام الله قسم حلال نیست که جواب میگه اما ترتیبی میدانداری پهلوانان شوجایزه دویم مخصوصا با ابتکار حاجی شرف در نیروسنجی کرامت الله و سید مومن به هر دو بخت اقبال و سعادت میدانداری جالب و زیبا و عبرت بخش مومن تشکر عزیزو خب خورشید و بخا قربان با چرخبالش با گلیم اول شاجایزه دویم و مکافات عالی دیگر شرف بابا جانو یاوری سرداوری مسابقات مسئول کمیته تدارکات نزدیکتر بید شهرک امیرخان و شهر کولاب فیضعلی ناحیه فرخور یک اشتر توفه هر دو خب اشتر هستم قالی در بالاش حاجی شرف اشتر و قالی توفه هر دو پهلوان وقت و اقبال و سعادت نه برادرو گوشتی نیست اولی اما قرارم اسرائیل نعمت و پهلوانی نامور ناحیه تیمور ملک و شمشاد عبداللایف ورزشگر ناحیه رشت مکافات عالی در میان نیروسنجی هر دو وقت و برار و اقبال سعادت و سرفرازی میدان شادمان مومن تشکر الله اکبر سلام کنید خب برادرش هم شد در مشاهده میدانداری جایزه ها فقط در یک گلم صورت بگیرد کرامت الله و سید مومن مرحبا بایا ایواز کردن نمیتونی بایا انم بای دریدگی در افیر بزی میکن خواهش میکنم افیر مادگی زبلا کراوات نیم حیات دو جانه ایمینی حیدر خواننگی زدن ماشینی آودیو اوپن کاموی فی رفته بچه ها ما رسیت نموشه دارم
کانال چیه؟ کانال چیه؟ دارم کداره ملا رجب برادری رستم زمینی خب کرامت الله با کی بیاید شما اینجا ملا رجب خلیفه یوف یک قدم نزدیکتر بیا یکی ملا را خودت سوری منی نباز کرده بشینا نه به امضا برام حلالش میگه برام روزاده حلال خیش امک شد حلال جان اشراف گریخ برام اما یام روز مثل اما یام مجوزات این کیلومتر همین جای بخیر اوه هدر شما یا زدم با عزیزی مردم تاجیکستان با پهلوان محبوب استاد ورزش درجه بین المللی ملا رجب خلیفایوف یک تحفه عالی و ارزنده کمیته تدارکات تأسیس دادند. شاه جایزه автомашинаи сабукрав тамғаш баъди чанд фурсат опел дар рақобати ки буд шамшоду боз як опели дигар шинед як тӯҳфаи олии дигар автомашинаи сабукрави тамғаи хориҷӣ дар ҳунарнамоӣ паҳлавони қашанги رستان زمین اوفر لحظه موسیقی و متنتن هنرمندان شعبه فرهنگ تا 75 کیلو اینجا اکنون 60 به 100 گوشتی نمیگیرد. همه با در نظر داشت که همه قاعده های اساسی و معمول گوشتی نمیدید. سید مومن و کرامت الله را استقبال میگیریم. داور با فرمای صفر سیمومین از ناحیه رشت با فرمای سفید کرامت الله از ناحیه فرخار در نام شو نودی مدجای شما جایزه یک مردمی حد همی آکادمش که ترس صاحب شما جایزه میشه با حضور نماشد داوری اونا را که فکر سرداور موسیقی انجام تشکر بخه فقط یک جفت در شاه جایزه ها فقط یک جفت هنرنمایی میکند هم در ثبت و هم در نوارهای جالب اما برادر شعبه فرهنگی ها همون طرف خیلی جوره کنن نامت مرام شما این طرف در کادر بسیار بینمایید همه این ترتیبی کادری مشخصه کمتر مانع با وجود میارید. انا جورا نو موسیقی را یکی را بر وقت میوردی باید سنت الله لایق زاده پهلوان محبوب رستان زمین در میدان امروز هم هنر از خیلی عالی درخشید. آینده درخشان گوشتین جودو را از این ورزشگر امیدواریم و تهمتن تاجیک بخت و اقبال و سعادتمندی تمنا داریم و بعد از فردا جهت اشتراک در مسابقات جام آسیا که در جمهوری قزاقستان برگزار می‌گردد این برادر سفربر می‌گردد برایش بخت و سعادت پرافشانی پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان اقبال نکو و ظفر و کامیابی را آرزو مندیم. آمین. الله اکبر. راه سفید بخت و اقبال و برار
نصیبتون سلامت باشید. سلام اینجا نه که سودیت ها بخور نفتی سلام اینجا نبره نبره همین تاریخ با خود برا اکبر پهلوان از شهر دوشنبه ورزشکاری خیلی خوب است. بچه استعداد بعد از افتادن در زمین حرکت نکنه دو با احترام با هر دو تشکر. لایق زاده یوریبک میدونی های پهلوانان چمپیونات مملکت در میان بزرگ سالان در ردبندی بهترین های جوانان هم هنرنمایی کرد. در دنقره هر دو گوشین گرفته بودند. نتیجه رقابت هر دو مساوی بود. من شاهد حال اولا به این پهلوان اونقدر اعتبار ظاهر نکردیم اما در میدان که ثابت کرد که شخصی سزاوار است. انا همون مکافات عالی وقت و سعادت اقبال و موفقیت در میدان رشتان زمین به هر کسی که زحمت کش خدا نصیب گرداند. آمین. الله اکبر. انا همین ترتیب. تشکر. میگیره بعدا از بالا می آید هنر جان و زمین بمانی نام آید نکره که منو یاد نمیشه. الان خریدش نمیشه. این هم سوگه بکنه. آواز این پراموی فی رفته ساز. با کمانی ابرویش بالا خیلی بنده کردی هم نظر نیست. خوب لیست بابا جانو نه تیمور هم نیست. شروع گوشتی گرفتگی نیست این نورا شمشاد عبداللایوف ناحیه رشت، اسرائیل نعمتوف ناحیه تیمور ملیک. مکافات هر دو پهلوان شاه جایزه است. به هر دو بخت و اقبال تمنا داریم. جالبترین و صمیمیترین لحظه همان است که جوان مرد خشم فرو در نام پدرت مرام به هر دو بخت و اقبال یک زیلی کنه که نسل نورست از هنرنمایی شما هم افتخار کنه
و هم یادآور شود. شما نمونه مرحله نهایی سبقت است برای همه پهلوانان. 4 جفت 4 شاه جایزه است. اینا قدر کنید و منزلت و احترام و صمیمیت و پاکی قلب خودتان در میدان به مردم نشان دهید. وقت و اقبال و سعادت داور حکمی کنید. کرامت الله و برادر عزیز اینا یک دست میگیرم، شما جای اینا را پر میکنید. اینا دور میگردن و یا جای شما را عوض میکنن. انا همین ترتیب قدی هم سبقت هم سبق هم جالبیت ها محترم رئیس می شود. شکل درست تشکر. یکی در اون نیمه میدان کشمکشی کند و به این نیکاس ماند، این هم مشکل تر. برای کار داور جدی با مسئولیت با احترامی صمیمی حکمی کند. گیرید برادران شمشاد با تماشا کنید. فرما سفید شمشاد یاز نسیم خود دایمش موی نشتگیه. Akay Say Mumin. Akay Say Mumin. Akay Say Mumin. گله می دیگر بگذاره. فقط ما شاه جایزه را در نظر داریم که یک گله بشین گیرن. شاهرخ و پهلوان فرخاری در گله دیگر بشین گیرن. اینا اشتور از مکافات چون اشاره کرد که حاجی یاریبک من دعا کرد. شاهرخ میگوید وقت و اقبال سعادت مندی تمنا داریم. سلامت باشید تو آمدن کیرا. بله شمشاد گیرته سردار فرماسه شمشاد کرامت الله و سید مومن مرشد ما همه گله ما میگیریم. ما Akay Say Mumin. کی واسه افیر اختصاص 500 سومانی از نام حاجی یاریبک در مکافات گلم یکم شاهرخ و حریفش زم شد. به هر دو تشکر. شاهرخ و پهلوان فرخاری هم در گلمی اول آنها همه که سعادتمندانه احترامانه گشتیم گیرید. باری اول برای دریافت جام دره کمراب این تنتنه را ما با هم تماشا کردیم که از جالبیتش از زیبایی هنرنمایی پهلوانان واقعا هم حلاوت بردیم. احسان و تشکر به دست اندرکاران و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه که امروز جهت تبلیغ ورزش های سنتی بسیار هم توجه ظاهر میکنند و در روند چنین برگزاری مسابقه ها چهره های زیادی هم به مشق و به تمرین فراگیر می شوند. جهانی سپاس رئیس محترم، برادران خیرخواه و ورزش دوستی ناحیه. بگو شنش نکنم
نگرده ایرشه نه بچه حلال بدم ایرشه نگرده حلال بده بچه حلال بود ایرشهش نگرده شاروخ کلابی از آدم کارگر نیست حلال نه بچه بگو نگرده ایرشه نگرده ایرشه نگرده کنادر کشون تو چمی افتیش من اسرائیل تشکر سپاس به شمشاد در مکافات عالی شاه جایزه автомашین سبکروی اوپل هر دو پهلوان هم توجهشون خیلی زیاد است برای موفقیت به هر دو آرزومندیم در نیروسنجی کرامت الله و سید مومن هم مکافات عالی تأسیس یافته است و یک شاه جایزه دیگر در رقابت محمد و فردوس و همچنین باز در مبارزه ورزشگر نامور تاجیکستان مولا رجب خلیفایف و پهلوان شهر دوشنبه و همین ترتیب در 4 جفته سبقت‌های انفرادی پهلوانان در به دست آوردن جایزه افتخاری автомашинه‌های سبکرو غالبان معین می‌شوند و با همین طرز ما مسابقه اولین جام دره کمراب را به انجام می‌رسانیم. نیولی سیمومین یا با دام گرفته ایسان با بعد یا میگیرن میدان شمشاده و امرش نمیدونم که این پلوان کبود که ای؟ هم یا رجب پلوان کبود که ای؟ شاروخ همه یک نوع دموکراتیک میگیرد ایسان کامیراش داریم پگه نواش همه پرد کنیم نه سیمونی رو نزدن ولی دم گرفته ایسان شاروخ کامیرا داریم پگه نواش همه پرد کنیم شما ده برادر همه پسند شما برای بافید رو نمیدونم در تیراتوریون نیست عربی تلفون تا چی پرابلم میداره شاروخ کامera داریم پگه نواروش در کانال میشوند بی تشویش شاروخ کامera داریم برادرها پگه نواروش میشوند در کانال برای یک عبارت تاجر همون پاکستان هم میتونید در این فیلم در خیره میشوند آها قطع شاروخ اسرائیل گرفته ایسا است برادر سفید شم شده خود درست را صمیمی ترها کار میدانداری بسیار مشکل است هر فرصت و لحظه ببینید حرکت هایی که در روند مبارزه و در تلاش نیروسنجی پهلوانان میبینید این زحمتی بیشتر و زیادتر را تقاضا میکنند تشکر شاهروخ و پهلوان فرخاری هم هنرنماییشان طول کشید سید مومن و کرامت الله یک لحظه توقف کردند برای شاه جایزه دیگر اسرائیل و
شمشاد هنرنمایی دارم. سبینیک شروع کنیم راش دقیقا نشوه نگیره دکتر کم تردم گیر نیوه رقم دولتیش 9477. خواهشمندم از راننده که برای جمع کردن پاره های شیشه کنار راستی ماشین نزد автомашинаи خود равад. خب شما شاهرخ که این برتر بیاین باور حکمی کلوکی را سعید مومین و دوام مبارزه شاه جایزه را دکتر نمیتونی بشین گریتا دستی شاهرخ بردار دست پیشوری کنین صداقتی برابری بجا بیاره سلامت باشید تشکر احترام مدی اول است زنده باشید این مکافات و این همه هیچ احترام دکتر آسیب پتون خوش آمدید خدمتتون نوری دیده در رقابت سید مومن و پهلوان معروف کشور از فرخار کرامت الله حکیموف شاه جایزه است در این گلم هم همچنین شما ده برادرم همه کسایی بود لایک خواهد شمشاد نمیدونم کجا شید بس چیکار برفت اون راکم خودش بپرسه کجا شید کرامت الله و سید مومن در گلیم اول شمشاد و اسرائیل در گلیم دوم هنرنمایی دارند هر دو برای مکافات عالی شاه جایزه تلاش کرده ایستادن هر دو جفت رو در نظر دارم تشکر بعد این فردوس و محمد مولا رجب و پهلوان شهر دوشنبه اکبر به میدان می آیند نه فرما سفید شام شده برادرو یعقوب دهه گاوان جماعت مجل خرف ناحیه نورآباد شاهرخ شهر کلاب خب بابا جانوف یک با قطوفه شایسته هر دو پهلوان گران وزن
برادر سیمومین و برادر فرخاری آنها رنگ دیگر گرفت مردان میدان کرامت الله و سید مومن اسرائیل و شمشد خب فردوس و محمد تزید یک دو سه چهار شو جایزه تزید محمد بیا جلو برای کی سفرش جاشید ملا خور نگیره خیزه بازی کنه محمد علی بختیار گیره می آوالا گیره دکنون جورا اسرائیل و شمشد داور فرگر دور گسته داوری بالاها چنون داره اون داور چنون داره شرف انا خود فرگسته چهره تا نشون تید صنعت گوشتنگیری را نشان دادن صداقت برادری و کار شایسته میدانداری نمونه عبرت برای دیگران است گوشتنگیری برادر عزیز فردوس برادر کامیرا داریم پگاه ویدیوش میشه در کانال ما پگاه میشه نه برادرها حده گوشتین ضعیفی نشان دادین تماشا کنید
مزمومینوی برتر بیم بچه شما Aka karamatlo. Batana iltimos. بعدش دسته برادرو این هم فیداس هم شمشور بچه برو اعلان باشه برو خب شاهرخ امیرخانov Aka Yoqub امیرخانov شاهرخ خب بیا برادر کلابشهر خیر مقدم یعقوب Aka Yoqub ناحیه نورآباد بشینید بچه‌ها شینید که مردم تماشا دارن خورشید آب شگیره اینجا ها با اینای شاهرخ و پهلوانی بیامد یک قسمی اونا را گو با این طرف دوبار فر گردن دور میگید چی میگید فر میگید ولی بست گربه زری چنگاکی موش زری چنگالی گربه باقی مون یعقوب نزدیک شد یعقوبا بلوچیکا بسیار برسن نیالی گرفته سان شوهده da bakmıyorum diyeyim. Hamu bacağım.
شاهرخ از زورش نرسید، خطش هم شد اتکاس کرد. گفتن ماشین در نام تونینی تا آخر رو بگیره نگرفت. راست بگی هوپا ارتو حلال عبدالله پهلوانی رشتان زمین در میدان امروزه 4 غلبه دارد. سبحان‌الدین ناحیه نورآباد در گلم شاهرخ و یعقوب هر دو پهلوان هنرنمایی کنند. خوب باقا گلمی بالا را شما گلمی که عبدالله بایندین خورشید گلمی بالا اونجا هوپا که کجا شده ماکو فرما سفید از طرف دست چپ ما هم شده از طرف دست راست شریکش اسرائیل داو بولنده فردوس نسیموف و کامل گرفته است. kim bu kujا شد از همون مربی نورآباد شرف جون اینو چی میگم آواز شرف اوکی هم شو Guys, you have a problem. I can't speak to you. Hey, I'm doing it. Look at it. Yeah, come on. فردوس و محمد برادران مکافات عالی است کمتر جدی تر مناسبت کنید اگر ادامه نیروسنجی نتیجه بخش نشود
ای برادر که نوراباد کرامت الله و کنی سید مومن سه شو جایزه حالا در میدان یگان نتیجه نیست کار از دقیقه 20 هم گذشت داوران مشورت کنید ترتیب میدان داری کاملا به تماشاگران معقول نیست پرتاب نیست در میدان نتیجه برادر در شو جایزه نتیجه شایسته هنر بالا سید مومن و کرامت الله در نهایت پهلوان کلوب شهر فردوس حریفش را به تخته پوش داد آفرین شمشاد و اسماعیل اکنون کار شما به نتیجه موند کرامت الله سید مومن روید گیلم دیگر رنگ فردوس گوشین گیرده که هر دوتانا تشکر مبارک باشد به هر دو پهلوان گیلم اول بخت و برار کرامت الله و سید مومن دلشاد حالا که بخه تلفن دقم نزد تیار شد برای سپاریدن تحفه رئیس حکومت ناحیه رشت مقیمی رحیم جان نبیزاده آمادند که کلید автомашинаи сабукравӣ тамғаи аудиро ба паҳлавон тақдим намоянд. баха ин фурсатро инъикос кунед. қурбонҳо бо чархболаш маросими супоридани ҷоизаи олии аввалин ҳоло сурат мегирад ва фирдавс насимов паҳлавони бароманди шаҳри кӯлоб бахту барору комёбӣ таманно дорем. бисёр партофи ҷолиб кард. муборак бошад ғалаба ва сазоварона дар майдон ҳунарашро нишон дод. офарин. партофи акнун ҷолиби кароматулло ё саид мумин боқӣ монда. ҳо-ҳо! ҳо-ҳо! ҳо! ҳопа! ҳо-ҳо! ҳо! ҳопа! лоло! ҳо-ҳо! рекламая! ой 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 ой! ҳо! ана кор ба ҳалаҳола мешавад. ҳо-ҳо! ола мафрӯз! ҳо! қариб омад. офарин. хеле ғайрат кардӣ. یک بار برادران همه کسا که خبر میگیریم. اکبر پهلوان شهر دوشنبه مولا رجب ورزشگری محبوبی رشتون زمین
در مبارزه هر دو پهلوان هم انعام عالی، مکافات ارزنده، شاه جایزه تأسیس داده شده است. او شرف تاخور دور گرد هوپا ها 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 هوپا نشد. ملا رجب و اکبر در مرکز میدان، اسرائیل و شمشاد در گیرمی آخری. سه تا شاه جایزه قربان شمشاد و اسرائیل، ملا رجب و قربان با اکبر چرخبانش بطره را روانه کردند. نشد. تشکر به اکبر، ملا رجب، سپاس به کرامت الله سید مومن و اسرائیل و شمشاد. آخرین سبقت های میدان امروزه جماعت دهات باقی رحیمزاده از شهرمرد کلابشهر، پهلوان قشنگ 20 ساله شادمان رضایف، باری دیگر سپاس میگوییم. احسن و تشکر. بسیار مخلصان عزیز دارد. هنرنماییش جالبتر و والاتر و عالیتر. احسن. خیر مقدم. همه مهمانان را از نام ساکنان جماعت دهات باقی رحیمزاده و این منطقه زیبای دره کمرو خیر مقدم میگوییم. اکبر و ملا رجب دستی آخرین کرامت الله. اگر در سبقت های پیشین میشد، اگر توجه به وقت و امتیاز اول پهلو میشد، الکی کرامت الله یک قدم در این زمینه افضلی خود را نشان میداد. اما میدان امروزه رشتان زمین تنها حالتی با تخت پوش رو با اینو باید بگیرد. به هر دو برار و موفقیت. سید مومن و کرامت الله. من چه نمیکنم 10 بارش نشم میکنم 10 میلیون حرمت 10 میلیون حرمت وقت رفت. ترتیب ها. اوه молодец. بخش فرهنگ شیدا خنساکی ماکه شیدا نشد. کار از کارخانه رفت. کیفیت پرتافتی همه تنتنای دلای کمران بختیار با تلفن گپ نزد. تیار شد. اینیکاسی دیگر جفت. حالا جایزه دیگر را به ملا رجب تقدیم می‌سازم. یک تن پهلوان محبوب و شهرتیار تاجیکستان. برای کار سعادتمندی و ملا رجب خلیفه برای هنری جالبش
و فردوس نصیب که سزاوارانه هر دو در شاه جایزه پرتافتی عالی انجام دادن. آفرین. وقت رفت. همین است شعاری رقابت پهلوانان در شاه جایزه. ماشین دو جا دارم. یک جا داشته باشه برسیم نمکینی. اینه سه دستی دیگر. اوی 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 اوی. سه دستی دیگر اگر این ترتیب و نظام درست میدانداری به نتیجه نهایی رفتن نرسد آنگاه کار رنگ دیگر میگیرد. شاه جایزه مکافاتی عادی و کمبها نیست برادران. به هر دو برای کارا گوش میگیریم. ماشینای سبکروی 66 لبوایش بعدی زدن سنگی سمت چپ آسیب دیده است. خواهشمندم راننده 66 راه را آزاد کنید. چی شد؟ به هر دو بخش اقبال و سعادت به همه شما برای اشتراکتان در میدان امروزه گوشتینی جماعت دهاتی باقی رحیمزاده خیر مقدم خوش آمدید. عید با شکوه و مسابقات با نقود ما هم خاتمه رو سعادتمند و پیروز بود. بتکی تمام شد. یا من علاوه چیکار کنم؟ چی کشورای داری؟ ها بازدار کارایو کی بعد ما کنه پرتم. ماشا دیر میشه. بیا الله. بیرون که